به نظر من یکی از بهترین زمانهای ممکن برای کمپانی ساختن. دقیقاً. به خاطر اینکه یه دفعه یه دریای جدیدی از مسائلی که ما میتونیم حل کنیم باز شده. تو الان از چه مهارت‌هایی داری توی این کمپانی ویسی استفاده می‌کنی؟ همچنان من یه AI اکسپرتم و همچنان اون سوپر پاور منه. دوست داشتم برام همون گرایش هوش مصنوعی و رفتم شریف. توی که الان دومین اکسپرتی، باید به من بگی الان چی کارا میشه کرد؟ با AI چی رو میشه بهتر کرد؟ اتفاقا الان وقتش بری با دومین اکسپرت ها حرف بزنی. یه مسئله خیلی رایج پیش بینیه. The worst tool ever که تو بری مثلا چت جی پی تی بگی برای من پیش بینی کن که استاک اپل 10 سال آینده چقدر رشد میکنه. این کارو نمیتونه بکنه. این ویدیو این کارو میکنه دیگه، میاد دنیاهای کپی مجازی میسازه. الان دارن سعی میکنن کره زمینم یه آیدنتیکال توین بسازن. ولی همچنان اون که تو بتونی یه پرابلمی رو پیدا کنی که واقعا یه عده زیادی آدم خیلی دربدرن که این پرابلم حل بشه، همچنان این این بزرگترین هنر. تو با توجه به این علمی که کسب کردی چرا رفتی توی یه ونچر کپیتال داری کار می‌کنی؟ خیلی به نظر من که اصلا این یک با اون دوتا کار دیگه خیلی متفاوته. یه ویسی بسازیم تو کانادا و خب واقعا هم خیلی موفق بودیم. تو دنیای اینوستمنت همش به این فکر کنی که مدل آینده حدود 500 میلیون یو اس فکر کنم پول رو داشتیم مدیریت می‌کردیم و وقتی من تقریبا اومدم بیرون فکر کنم به حدود 8 بیلیون رسیده بودیم. یکی از گزینه‌های عالی برای سفری راحت در دبی اجاره خودرو به جای استفاده از تاکسیه. سعادت رنت به عنوان یک شرکت اجاره خودرو رسمی و قانونی در شهرهایی مثل تهران، شیراز، کیش، امارات، عمان و ترکیه دفتر داره و خدماتی مثل تحویل سریع، پشتیبانی فرودگاهی و ناوگان متنوعی از خودروهای اقتصادی تا لوکس رو با قیمت مناسب و شرایط پرداخت انعطاف‌پذیر ارائه میده. رزرو آنلاین بسیار راحته، پشتیبانی 24 ساعته دارن، هم میتونید بدون راننده برای سفرهای شخصی و هم با راننده برای راحتی بیشتر رزرو کنید. این شرکت سابقه طولانی و نظارت مثبت زیادی داره. اگه مایلین میتونید از طریق لینکی که توی کپشن گذاشتیم برید وارد سایتشون بشین و از خدماتشون استفاده کنید. دمشون گرم که این قسمت هم اسپانسر شدن. این از این قسمت. بریم قسمت بعدی چی میشه. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هاست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور و دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هاست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هاست و خدماتش راضیان. علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش، همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطور که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگوی این نیازه. اگر شما هم یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. چطوری؟ عالی. روبرا؟ عالی. عالی. خب چه خبر پرناز؟ چه میکنی؟ دوست داری از اول بگم یا دوست داری از آخر به اول بگیم یا از اول به آخر؟ دوست دارم از اول اصلا بفهمم چیکار کردی، کی اومدی از ایران زدی بیرون، کی اومدی کانادا، اصلا همشو تو این مدت کانادا بودی؟ آره الان حدود 13 سال کانادا زندگی میکنم و همشم اینجا بودم. وسطش 5-6 ماه رفتم آمریکا و 3-4 ماه هم اروپا، ولی در کل اکثرشون همینجا بودم. اول اتاوا زندگی میکردم و بعد اومدم تورنتو. وقتی که درسم دکترام تموم شد اومدم تورنتو. راجع چه سال داریم حرف میزنیم؟ 2012 اومدم کانادا و 2017 اومدم تورنتو و دقیقا ما وقتی اومدیم داشتیم برای ویزای دانشجویی اپلای میکردیم که سفارت کانادا توی ترکیه بسته شد و کلی ویزا همه تأخیر پیدا کرد و من شدم ترممو بندازم عقب و خلاصه خیلی مصیبت داشتیم تا اومدیم، ولی دیگه همشو اینجا بودیم و همه چی هم بعدش دیگه خوب پیش رفته. به نظرم حتی از کانادا شروع نکنیم، چون من دوست دارم که حتی برگردم عقب‌تر، از حتی قبل‌ترش حرف بزنیم.
داشتم فکر میکردم که چون خود من خیلی همیشه به این فکر کنم که چقدر اینکه برنامه نویسی یاد گرفتم، رفتم کامپیوتر خوندم، چقدر نقطه عطف تو زندگیم بوده، چه تصمیم خوبی بوده. و اینکه اصلا اون موقع هیچ درکی من داشتم که چقدر تصمیم خوبیه، اون تصمیم خوبیه. و داشتم فکر می‌کردم که اصلا من کی برنامه نویسی یاد گرفتم. و داشتم خب خیلی خوب بود که من دبیرستان تیز و شام می‌رفتم و اونجا به من برنامه نویسی یاد می‌دادن، چون فکر کنم توی مدرسه‌های دیگه تو ایران برنامه نویسی یاد نمی‌دادن، مخصوصا اون سالی که ما مدرسه می‌رفتیم دبیرستان. و خیلی جالب بود، چون الان فکر کنم خیلی جالب بود که اون همه سال پیش این ویژن رو داشتن که به ما تو دبیرستان برنامه نویسی یاد بدن، ما رو علاقه‌مند کنن به برنامه نویسی و به مثلا کامپیوتر و اون یه رشته. من وبلاگ می‌نوشتم، بعد خودم اون وقتا دوباره مثلا اصلا اینطوری نبود که تو بتونی همه چی آماده باشه تو فقط بری بنویسی، و تو خودت می‌شستی مثلا طراحی وبینار می‌کردی. خود این شده انگیزه برام مثلا طراحی وبینار یاد بگیرم تو همون دبیرستان که بودم، که بتونم مثلا وبلاگمو قشنگ کنم. تو دبیرستان تو تون بازی زمانی ایران بودی دیگه؟ ایران بودم، همه اینا ایران بودم. وبلاگ به فارسی یا به انگلیسی؟ وبلاگ به فارسی. و خیلی زمان ما وبلاگ مود بود، مثلا بلاگ فا و نمیدونم پرژن بلاگ. من اول پرژن بلاگ بودم، بعد رفتم بلاگ فا. دقیقاً. خیلی من بلاگ اسپات بودم. تو یه مرحله قبل بودیم ما دیگه. وقتی ما می نوشتیم پرژن بلاگ و بلاگ فا بودن. و خب توی دانشگاه هم که رفتم، از همون اول که تا نمیگم عاشق کد نویسی بودم، مثلا میگم اون از اینا بود که مثلا 24 ساعت منتظر بودم که بشینم ساعت ها کد بنویسم. نه اینطوری هم نبود عاشق کد نوشتن باشم، ولی همیشه به نظر من میومد که این راهی که ما داریم برای ارتباط با کامپیوتر خیلی راه احمقانه ایه. واقعا من از احمقانه خیلی، مثلا تو مثلا جمع 3 عدد مثلا بعد 10 خط بنویسی که جمع 3 عدد رو به عنوان اینپوت بگیری، جمعشون رو به عنوان اوتپوت بدی. خیلی مسخره است. چرا باید اینطوری ما با کامپیوتر ارتباط برقرار کنیم؟ چون کامپیوتر همیشه یه ریسورس کامپیوتیشن، ریسورس کاگنیشن پاور و کامپیوتیشن پاور رو داره. ما همیشه می‌خوایم با برنامه‌نویسی از این ریسورس استفاده کنیم، بیاریمش کنار مغزمون. علاوه بر مغزمون از چه ریسورس دیگه‌ای میتونیم استفاده کنیم؟ بعد برای همین همیشه به نظرم جلوم همون اول که به ما کامپیوتر ساینس یا کامپیوتر انجینیرینگ که تو اولین درسی که بهت یاد میدادن با فلو چارت رو بهت یاد میدادن، دیاگرام میکشیدی، بعد از اون دیاگرام یاد میگرفتی از روش بشینی کد بنویسی. بعد من اینجوری بودم که نمیشه ما فقط فلو چارت رو بکشیم بعد خودش کد جنریت بشه. چرا یه کامپایلری هست که مثلا زبون پایتون رو میفهمه ولی یه کامپایلری نیست که فلو چارت رو بفهمه؟ واسه همیشه این سوالا برام بود. بعد توی سال دوم سوم دانشگاه یه سری تیمای دیگه بودن تو دانشگاهمون که داشتن روبو کاپ کار میکردن که خیلی جالبه، که سیمولیشن برای فوتبال، برای ساکر. دقیقاً این میگه بچه شریف نبودن این کار میکردن؟ بچهای شریف هم این کارو میکردن. من لیسانسم دانشگاه اصفهان بودم و تو دانشگاه اصفهان هم چند تا تیم داشتیم که داشتن این کار رو میکردن. و بعد من یه کورس، یه درس شبکه عصبی، نورال نتورک گرفتم که دوره برام جالبه که واقعا دانشگاه ایران چقدر خوب بودن که مثلا این درس‌ها رو ارائه میدادن. مثلا ما میتونیم آندرگراد هم بریم بگیریمشون توی لیسانس. بعد یه درس شبکه عصبی گرفتم دیگه، خیلی واقعا علاقه‌مندم کرد به ماشین لرنینگ و یادگیری ماشین. و همین شد که دیگه برای فوق لیسانسم خواستم حتما شد دوباره میشستیم گرایش هوش مصنوعی یک گرایش بود توی فوق لیسانس و من خیلی دوست داشتم برام همون گرایش هوش مصنوعی و رفتم شریف گرایش هوش مصنوعی و دوباره اونجا چقدر پایه ما رو قوی کردن، پایه که واقعا میرفتیم خیلی دیپ میشدیم توی ریاضی هوش مصنوعی، چون اون خیلی پایه قویه، مخصوصا ماشین لرنینگ خیلی ریاضی قوی میخواد. برای همین مثلا بچهای برقی مثلا خیلی میان وارد هوش مصنوعی و دیتا ساینس میشن، میخواد اینکه ریاضیشو خیلی خوب میفهمن. و اونجا دوباره روی یه سری الگوریتم‌های ماشین لرنینگ کار کردم و دیگه تصمیم گرفتم که بیام کانادا برای دکترا. و توی وقتی خواستم دکترامو شروع کنم همش فکر کردم که چه پرابلمی، چه مسئله‌ای هست، مسئله خیلی سختیه برای AI که مثلا اگه روش کار کنی این پرابلم سالیان سال پرابلم رلوونت و مربوطی میمونه. و اون لحظه فکر می‌کردم خیلی جالبه، اون وقتی که داشتم مثلا فکر می‌کردم که واقعا فهمیدن زبان‌های انسانی و فهمیدن ما بهش گفتیم natural language understanding این سخت‌ترین مسئله است برای هوش مصنوعی. و دلیلم هم این بود که به خاطر اینکه زبان‌های انسانی همون قدر که مغز
تکامل پیدا کرده و پیچیده تر شده مغز انسان، این زبانهای انسانی هم کنار پیچیدگی مغز اونا هم این پیچیدگی یا همش یه جورایی باش ایوالو شدن. برای همین فکر می‌کنم که خب این خیلی مسئله سختیه اگه ما بتونیم مسئله رو حل کنیم. برای همین شروع کردم. خیلی هم جالب بود وقتی که من اومدم وارد این فیلد شدم، وارد این زمینه شروع کردم کار کردن. خیلی دو قطبی بود، دو قطب مختلف بودن که داشتن رو زمینه این زمینه کار میکردن. یه سریشون بودن که همشون زبان شناسی خونده بودن و حالا اومده بودن حالا از یه سری روش‌های کامپیوتیشنال هم تو استفاده میکردن، ولی خیلی زبان و مثلا به گراماتیک و نمیدونم سمنتیک و سینتاتیک زبان خیلی اشراف داشتن و مثلا سوپر پاورشون این بود که ما میایم تمام تکنیک‌های زبان شناسی رو میاریم وقتی داریم کامپیوتیشنالی هم زبان رو پروسس میکنیم. و یه سری دیگه بودن مثل من که اتفاقا از بک‌گراندهای خیلی قوی ماشین لرنینگ و ریاضی اومده بودن و اتفاقا میگفتن اصلا مهم نیست که ما بتونیم مثلا واقعا بفهمیم، مثلا من انگلیش اصلا زبانه حتی اصلی و مثلا زبانه که خیلی فلوئنت هم باشم توش نبود، ولی doesn't matter، ما بازم میتونیم مثلا کامپیوتیشنالی یه پروگرس خیلی بزرگی داشته باشیم حتی بدون اینکه اون زمینه زبان شناسی داشته باشیم. و خیلی جالب بود که چقدر کامیونیتی در اون وقتا که ما بودیم خیلی همش بحث بود که نباید آدمایی که میان همه ما اول ترینشون کنیم، زبان شناسی بهشون یاد بدیم. و الان که نگاه میکنم چقدر واضح شده الان که اصلا کسی نیاز نداشت واقعا زبان شناسی بدونه. و خب روزهای اولی بود که اومده بودیم و داشتیم از دیپ لرنینگ استفاده میکنیم. من نمیدونم دیپ لرنینگ رو به فارسی چه ترجمه میکنن. و اولین بارا بود که شروع کرده بودیم دیپ لرنینگ رو استفاده کردن. خب از همون نورال نتورک، از همون سرچشمه گرفته بود که خب ما میتونیم همون کاری که تو مغزمون، شبکه‌های عصبی که تو مغزمون داریم و بیایم پیاده کنیم. و خیلی جالب بود چون دیپ لرنینگ دوباره همه چیزو می‌بینم چقدر زبان ریاضی به من کمک کرد، همیشه چقدر به من کمک کرد که سریع مفاهیم رو یاد بگیرم. و خب دیپ لرنینگ میگفت که ما هر چیزی تو این دنیا رو ما باید به صورت یه دونه یه بردار ریاضی نشون بدیم، یا یه ماتریکس نشون بدیم، یا به صورت بردار ریاضی نشون بدیم. یه بردار مالتی دایمنشنال، مثلا چند وجهی دقیقاً. بعد خب این چون زبان کامپیوتر فقط عددا رو میفهمه، درسته؟ یعنی مثلا ما بریم بزنیم عدد، هر چیزی ترجمه میشه به یه سری عدد و ترجمه میشه به یه سری 0 و 1. در نتیجه ما باید همه چیزو به صورت ریاضی، به صورت یه بردار به کامپیوتر نشون بدیم. حالا ما یه کلمه‌ای داریم مثل ایز، مثل I don't know board، مثل بلو، مثل یا حتی کلمه‌های فارسی اومد. و خب این کلمه رو ما باید یاد بگیریم، ریپرزنتیشن، یه نمایش ریاضی براش یاد بگیریم. و خب حالا مثلا ما می‌بینیم با روش‌های کامپیوتیشن می‌مدیم آن مفهوم اون کلمه رو از مفهوم یک انسانی می‌مدیم ترجمه می‌کردیم به یه سری عدد. ولی با دیپ لرنینگ گفتیم نه، اصلا مجبور نیستیم که بیایم فهم خودمون از اون کلمه رو نشون بدیم به صورت ریاضی. ما می‌ذاریم خودش لرن کنه، خودش یاد بگیره که اون چطوری این کلمه رو، این جمله رو، این پاراگراف رو نشون بده که بهتر بشه برای اون پرابلمی که برای اون مسئله‌ای که داریم حلش میکنیم. خلاصه خیلی اینا مسائل جالبی بود به نظر من همون موقع. و اینا همش الان همین چت جی پی تی که ما داریم همش واقعا به خاطر همین پله پله جلو رفتن. یعنی مثلا برای یه سری واقعا شاید الان مثلا ماجیکه، واقعا مثلا یه جادوئه که مثلا اینقدر الان دیگه مثلا یه چیزی مثل چت جی پی تی اینقدر قویه، مثلا همه زبان قویه، نه تنها انگلیسی دیگه. ولی خب اینا همش من فکر کنم که خب واقعا ما خیلی داشتیم پله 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 رو هم میذاشتیم و رسیدیم به اونجا. و خب حالا واقعا دیگه به نظرم دیگه بزرگترین قسمتش این بود که این همه سال، مثلا 20 سال گذشته شروع کردیم همه چیز رو دیجیتال کردیم. یعنی من همش میگم ما تمام دانش و تجربه انسانی رو اومدیم دیجیتال کردیم در عرض 20 سال گذشته. و به اضافه این که اومدیم کلی این فروما و نمیدونم سوشال میدیا و اینجور چیزا رو هم ساختیم که آدم ها اومدن بازم کانتریبیوت کردن، بازم اومدن تکست بازم کانتریبیوت کردن به این دنیای مجازی. و یه دفعه یک گنجینه خیلی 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 بزرگی از تکست داشتیم، از نوشته ها داشتیم. و کنار اون همش میگم که یه اتفاق خیلی جالب دیگه هم افتاد تو دنیای هاردور و دنیای سخت افزار.
جی پی یو اومد دیت کرد با ترانسفورمر که یک آرکیتکچری بود از دیپ لرنینگ و این دوتا مچ شدن و خیلی جالب بود، چون قبلش هم خیلی داشتیم سعی میکردیم که مثلا اسکیل کنیم یه نتورک خیلی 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 بزرگ بسازیم. یعنی همیشه اینسپایریشن ما این بود که باید نتورک به اندازه نتورک مغز ما بزرگ باشه که بتونه در حد اون مثلا مغز ما توانایی یادگیری و استنتاج داشته باشه. و خب این اتفاق هم افتاد، تونستیم یه دفعه این دوتا هم مچ رو تونستیم یه نتورک خیلی بزرگ بسازیم. خلاصه من خیلی رفتم جلو، کلی از شرق و غرب و همه چی گفتم. خیلی جالب بود اتفاقا، دمت هم گرم. و واقعا من خودم چند وقت پیش یعنی همین دیشب داشتم سیوی انتروپیک که کلادو نوشتن که قبلا هم همشون جز فاوندرهای اوپن ای آی بودن و داشتم ویدیوشو نگاه می‌کردم و واقعا هم به قول تو این نکته که تو داری میگه که ما انسان رو تو این 20 سال گذشته همه چی رو دیجیتالایز کردیم اصلا خیلی کمک کرد به قضیه. یعنی ما اصلا میتونستیم الان به همچین توان پروسسینگی رسیده بودیم با این جی پی یو ها و این داستانا ولی دیتا نداشتیم واقعا. و میگن اصلا برای هوش مصنوعی 3 تا چیز نیازه دیگه. یکی دیتای فوق العاده زیاد، یه دونم قدرت پردازش خیلی خیلی زیاد، سومی هم یادم نیست، حالا نمیدونم 3 تا بود یا 2 تا بود، ولی اصلش جی پی یو دیتای خیلی خیلی زیاد بود. و خب اون اتفاقایی که توی الگوریتمای خوب یادگیری افتاد، یعنی دیپ لرنینگ فکر کنم سومیش همون ترانسفورمر الگوریتم دیپ لرنینگیه که خیلی خیلی خوبه و خیلی افیشنته و حالا شاید تازه بهتر از اونم بیاد. و دقیقاً سومیش اون اتفاق بود که توی ماشین لرنینگ افتاد، ما تونستیم مثلا برسیم به یه آرکیتکچر خیلی خوب. البته یه نکته هم که وجود داره، مثلا الان خب این ترانسفورمرز هم خیلی وقت هست نسبتاً که حالا حداقل درستش کرده بودن و اینا، تا بعد اوپن ای آی اومد با این اینترفیس چت یه مقداری راحت‌تر این رو داد دست مردم و بعد یه مقداری قدرتش بیشتر نمایان شد. منتهای مراتب یه بحث دیگه هم که هست اینه که میگن LLM یا این لارج لنگویج مدل ها شاید واقعاً با اینکه الان خیلی قدرتمند به نظر میرسن ولی شاید بهترین سولوشن و بهترین راهکار برای همه مشکلات نباشن. یعنی شاید ما به غیر LLM ها هم باید روش‌های دیگه‌ای پیدا بکنیم، چون اینا یه سری مدل‌های پردیکتیون که عملاً داره توی یه کانتکست خیلی خیلی بزرگی میفهمه که کلمه بعدی، جمله بعدی و مصرع بعدی حالا چی باید باشه. و اتفاقی که داره میفته اینطوریه که آخه ما خیلی جالبه بدونیم ما خود من قبلا روی NLP توی سال 2012-13 که چین بودم با پارسا، ما خیلی وقت پیش اینو شروع کردیم رو NLP داشتیم کار میکردیم، Natural Language Processing. اون موقع مثلا خیلی شاخ بازی در آورده بودیم، یه $500,000 هم اتفاقا ریز کردیم از همون تک استارز چین و مثلا خیلی سیستممون باهوش بود. ما میتونستیم توی یه متن فرق اپل سیب با اپل کمپانی رو میتونستیم بگیم، یعنی میتونستیم یه متن بهش بدیم بعد کلمه اپل رو توی سلکت کنیم، بعد مثلا بگیم که بعد یهو میرفت نسبت به کلمه‌های دور و برش نگاه میکرد، میفهمید کانتکستی که داریم راجعش حرف میزنیم کانتکست که واقعا هم ادوانسمنت خیلی گنده بود اون موقع ها که ما میتونستیم بگیم این اپل سیب یا مثلا اپل کمپانی، چون میتونستیم دور و برش چند تا یوتیلیتی هم ازش ساخته بودیم. یه دونه یوتیلیتی خیلی باحالی که ازش ساخته بودیم یه سری پلاگین کروم درست کرده بودیم که تو روی رو هر کلمه روی اینترنت مثلا رایت کلیک می‌کردی یا لانگ پرس می‌کردی یه چت بابل باز میشد، مثل دیکشنری کلمه رو بهت میگفت. دقیقاً برای ویکی‌پدیا هم درست کرده بودیم که الان ویکی‌پدیا خودش اینو داره. الان ویکی‌پدیا هاور که می‌کنه رو هر کلمه‌ای که لینک اول از همه که ببرت، چون همیشه ما یکی از مشکلات بود که تو ویکی‌پدیا تا یه مقاله رو می‌خوندی 18 تا اوپن نیو تاب هم می‌کردی و می‌رفتی توی بازی دیگه، مثلا اومدی راجع مثلا سبز بخونی بعد داشتی مثلا بنفش ارغوانی و مثلا داشتی تو ویکی‌پدیا می‌خوندی. واسه هم یه پلاگین اینو ساخته بودیم که خیلی جالب بود. یه پلاگین دیگه هم ساخته بودیم برای جیمیل، باز کروم اکستنشن بود که داشتی ایمیل میخوندی، ایمیلت رو نگاه میکرد، اون سایدبار جیمیل رو هایجک میکردیم، ما شروع میکردیم مثلا یه سری کانتکست که آقا مثلا این ایمیل راجب چیه، تاپیکاش چیه، موضوعش چیه، که حالا الان با LLM تمام اتفاق خیلی افتاده، خیلی زود راحت تر افتاده. ولی من دارم بعضی موقع نگاه میکنم که ما 2012
عجب کارهایی داشتیم میکردیم اون موقع. خیلی کارهای قشنگی. منم خودم 2012 شروع کردم روی NLP کار کردن دیگه و دقیقاً خیلی کارهای قشنگی میشد کرد. من وقتی که تزمو شروع کردم خیلی برام جالب بود که کار اپینین ماینینگ، حالا الان به نظرم بعد از اون اتفاقایی که فیسبوک افتاد اینا همه خیلی نسبت بهش یه جوری میشن وقتی ما راجع به این حرف میزنیم. اپینین ماینینگ یعنی که نظرسنجی، مثلا بهش بگیم فارسی، مثلا نمیدونم چی فارسی ترجمهش میکنن، ولی بعد مثلا شروع کردم که مثلا میرفتم خودم یه سری نیوز آرتیکل پیدا کرده بودم و میرفتم اسکریپ میکردم قسمت کامنتشونو و این کاری که میخواستم بکنم به صورت اتوماتیک این بود که آیا مثلا این کسی که این کامنت رو نوشته نظر موافق داره با اون کسی که اون آرتیکل سنتیمنت انالیسیس. خب دقیقاً اون موقع بهش میگفتن سنتیمنت انالیسیس و ما دقیقاً کار ریسرچمون این بود که اصلا بگیم نه، سنتیمنت ایز جوری که سنتیمنت دیفاین شده اینه که تو مثلا یه لیبل پوزیتیو نگاتیو میزنی، در صورتی که لیبل پوزیتیو و نگاتیو towards a target should be like defined. Like what does it mean؟ که ما نباید فقط بگیم این مثبت یا منفی، ما باید بگیم مثبت یا منفی نسبت به. for example مثلا میگفتیم که یعنی مثلا اگه میگه عجب آشغالیه، نباید به کلمه آشغال لزوما نگاتیوه، شاید توی عجب آشغال خوبیه. دقیقاً نوانس داره. مثلا ما داریم راجع به قانون کردن سقط جنین حرف میزنیم. خب پوزیتیو، اگه تو اصلا جمله‌تو بگی قانونی کردن سقط جنین یا ممنوع کردن سقط جنین، خب اگه تارگت تو ممنوع کردن باشه یا تارگت تو قانونی کردن باشه، پوزیتیو نگاتیو کاملا معنیش عوض میشه. همین خیلی این بود که تو باید اول همه بیای و بفهمی که اصلا تارگتت چیه و تارگتت میتونه مثلا وقتی یه پروداکت مثلا این کامرا یا وقتی مثلا اپل یا هر چیز دیگه خیلی راحت تره. مثلا وقتی تارگتت آدمه هم دوباره خیلی راحته. مثلا دونالد ترامپ ورسس مثلا من اون موقعی که داشتم دیتا جمع می‌کردم از توییتر، مثلا دونالد ترامپ فکر کنم هیلاری کلینتون داشتن با هم رقابت میکردن برای انتخابات. ولی خب وقتی آدم و اینا هستن خیلی راحته، ولی وقتی واقعا میایم توی مسائلی که ابسترکتیو ترن خیلی جالبه که اول بتونیم اون تارگتمون رو مدل کنیم و بعد بفهمیم که اوکی نسبت به این تارگت ما مثبتیم یا منفی، یا مثبت و منفی هم دیگه نیست، بیشتر موافقیم یا مخالفیم. و بعد یه چیز دیگه برای من جالب بود که بشینم اکسترکت کنم reasons behind like نظرم، یعنی واقعا که آیا من موافقم یا مخالفم، چرا مخالفم یا موافقم. این خیلی حتی مهمتر از اینه که من موافقم یا مخالفم. این خیلی برام جالب. مثلا یه سری چیزای پزشکی رفتم روش کار می‌کردم که مثلا یکیش راجع به ماموگرافی بود، یه سری تحقیق راجع به ماموگرافی اومده بود بیرون و آیا چرا الان آدما نسبت بهش مخالفن یا موافقن. این دوره مثلا برای من خیلی جالب شد. مثلا اگه تو پالیسی میکر باشی خیلی برات مهمه که بفهمی چرا مردم نظرشون اینه. خلاصه میگم خیلی کارهای جالبی میشد کرد و خیلی درسته که با LLM الان همه اینا خیلی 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 راحت تره، ولی بازم اون موقع هم خیلی میشد مسائل قشنگی حل کرد. الان تو با توجه به اینکه این همه رفتی سمت ماشین لرنینگ و که حالا فکر کنم کلمه هوش مصنوعی هم همچنان ما داریم راجع به ماشین لرنینگ حرف میزنیم، یعنی فکر کنم این کلمه این خیلی جالبه که همیشه وقتی که میخوام یه چیزی فان فکت راجع به خودم میگم که من توی این 20 سالی که داشتم کار میکردم تو این زمینه انقدر ریبرندینگ های مختلف AI رو دیدم که نتفلیکس شو خوب چیز نکرده، توقف نکرده، استاپ نکرده. بیشتر اینو میگن که خیلی هر 2-3 سالی یه ریبرندینگی تو هوش مصنوعی ماشین. یه زمانی ما میگفتیم که وقتی من بودم مثلا همه میگفتیم ماشین لرنینگ، اصلا کسی نمیگفت، تو اینکه میدونستیم ماشین لرنینگ یه قسمت کوچیکی از هوش مصنوعیه، ولی همه از کلمه ماشین لرنینگ استفاده میکردیم چون چیزایی که بیرون ماشین لرنینگ بودن، چون دایره بزرگ اون AI بود، دایره کوچیک اون توی AI ماشین لرنینگ بود، ولی کسی اون چیزایی که اوتساید اف ماشین لرنینگ بودن دیگه هیچ کدومشون به سکسی و جالبی ماشین لرنینگ نبودن. برای همین همه فقط راجع به ماشین لرنینگ مثلا خواستیم همه تایتل برای خودم یادم که کار قبلی که خواستم شروع کنم بهم گفتن میخوای تایتلت دایرکتور اف ماشین لرنینگ باشه یا دایرکتور اف AI؟ گفتم آف کورس که من میخوام دایرکتور اف ماشین لرنینگ باشم چون میگم خیلی جالب تر بود برای همه. بعد مثلا 2-3 سال که گذشت گفتن همه شروع کردن راجع به دیتا ساینس حرف زدن، مثلا دیگه کسی راجع به ماشین لرنینگ یا AI حرف نمیزنه، گفتن نه مثلا تایتلمون دیتا ساینتیسته یا مثلا ما هد اف دیتا ساینس
هستیم یا مثلا این تایتل دیتا ساینتیست خیلی جالب شد. بعد الان دوباره برگشتیم رو ای آی. این دیتا ساینس هم خود ساخته است انگار. یعنی من نمیدونم اسم کمپانیشو درست از پیپل اومد بیرون، یعنی پیپلیا به خودشون گفتن دیتا ساینس. یعنی من اتفاقا داشتم داستانشو میخوندم که نوشته بودن که خب ما یه سری آدم میخواستیم که با این بیگ دیتا ها اونا کار بکنن، بعد از قضا اینا دانشمند بودن. ساینتیست. آره من اینجوری خب اینا الان اگه بگی دانشمندن که میرن توی یه فاز دیگه و انگار مثلا اینا دارن مثلا توی از این روپوش سفیدا تنشون رو توی اینجور لبان واسه گفتیم اینا رو چیکار کنیم. اینا هم انجینیرن هم مثلا دیتا ساینسن، مثلا مهندسن، اسمشو گذاشتیم دیتا ساینس. یعنی اصلا گفت یه کلمه خیلی خود ساخته ای هم هست که از سمت چند نفر اومد بیرون. حالا دقیقاً کلمه‌شو یادم نیست از کدوم، از پیپل اومد بیرون یا از یکی از این کمپانی این تیپی اومد بیرون یا تو فیسبوک، یکی از همین داستانا بود که خود به خودشون همچین اسمی دادن. ولی وقتی داریم میگی که تو دایره ای آی ماشین لرنینگ قسمتشه، دیگه چه قسمت‌های دیگه داریم؟ وقتی که خیلی جالب، من همون موقعی که مثلا 2007 اینا مثلا توی ایران شروع کرده بودم روی هوش مصنوعی کار کردن، یه درسی داشتیم به نام اکسپرت سیستمز و یا یه درس توی شریفت یه درسی باز کردم به نام پلنینگ و یا کانستریت اپتیمیزیشن. اینا همه چیزایی که ماشین لرنینگ نیستن به معنایی که ما الان ماشین لرنینگ رو تعریف می‌کنیم. یه سری پایه ریاضی دارن ولی مثلا میگیم سیمبولیک لنگویج، یعنی مثلا با لاجیکو میایم پیاده می‌کنیم، لاجیکو میایم پیاده میکنیم با یه سری سیمبولیک لنگویج. یا مثلا تو پلنینگ کورس یادمه که مثلا واجی میفهمیم که الگوریتم‌های مختلف پلنینگ، تو وقتی یه سری کانستریت داری و میخوای یه سری یه مسئله رو پلن کنی، یه اسکیجولینگ پرابلم داری، اینا همش خیلی مسائل جالبیه و خیلی هم به نظر من هنوزم خیلی کاربردیه. برای همینم همیشه به همه میگم فکر نکنین ای آی فقط خلاصه شده تو لارج لنگویج مدل یا لارج مدل. اتفاقا هنوزم خیلی کارهای قشنگ میشه کرد با وقتی که میتونی actually LLM رو مخلوط کنی با اون کارهای دیگه‌ای که تو AI میشه انجام داد. منظورم اینه که همه مسائل الانم با لارج لنگویج مدل حل نمیشه. خیلی مسائل هست هنوز که مسائل ریاضی خیلی قشنگه و تو اسکوپ AI ولی تو necessary تو لزوما تو اسکوپ لارج مدلز نیست یا حتی تو اسکوپ دیپ لرنینگ نیست یا اصلا تو اسکوپ سوپروایز لرنینگ نیست. چون حتی دیپ لرنینگ هم تا حد زیادی تو اسکوپ سوپروایز لرنینگ، یعنی ما وقتی که یه اینپوت اوتپوتی داریم و داریم مدل میکنیم فرام اینپوت تو اوتپوت. خلاصه که هنوزم اینا هستن، ولی قبلا هم خیلی بیشتر، حتی مثلا قبل از اینکه دیپ لرنینگ خیلی باب بشه اونا هم خیلی مود بودن و ترندی بودن. این که اصلا میگی اسمشو خیلی ای آی و ماشین لرنینگ و اینا خیلی قاطی شده. اپل هم اصلا راستشو بخوای اون که اصلا خیلی سعی میکنه اصلا از کلمه ای آی استفاده نکنه، حالا هم میخواد ساز چیز بزنه، مخالف بزنه و تافته جدا بافته باشه. همین که خب مثلا همیشه هر موقع به اپل مثلا خورده گرفتن گفتن توی این بازی ای آی عقب موندی، اینجوری که داداش من خیلی وقت پیش ماشین لرنینگ رو داشتم و شروع میکردم، تا همین تایپ کردن دو کیبورد و نمیدونم با گوشیت عکس میگیری که کیفیت عکس با این لنز دور میاد که انقدر نیست که من دارم با سافر و اینا اون پشت دارم برات همه اینا رو درست میکنم، یه جوری ای آی آوردم تو بازی که اصلا نمیدونستی ای آی تو بازی هست و همیشه اپروچش هم همین بوده دیگه. ولی پس ما الان توی ای آی ماشین لرنینگ داریم، دیپ لرنینگ داریم، دیگه مثلا چه چیزایی داری توی این دایره گنده که جزوی از AI حساب میشه؟ میگه کانستریت اپتیمیزیشن یه پرابلم خیلی مهمه. خود سیمبولیک AI که الان خیلی دارن راجبش حرف میزنن که دقیقاً گپ LLM اینه که واقعاً همچنان تو مسائلی که نیاز به پلنینگ داره، مسائلی که مثلا تو نیاز وقتی که تعداد زیادی کانستریت داریم، کانستریت رو بزنیم ترجمه محدودیت های مختلف داریم و اون رو باید مدل کنیم، اینا رو معمولا واقعا LLM هنوز نمیتونه. و همون حرفی که تو زدی که واقعا بعضی وقت من خیلی ناراحت میشم به خاطر اینکه خیلی هایپ، دوباره هایپ رو نمیدونم چی ترجمه کنم، هایپ هست الان، خیلی نویز هست دور و بر ای آی و خب ما داریم همه پرابلم ها رو، همه مسائل رو میخوایم بریم با ای آی با لارج لنگویج مدل حل کنیم، چون آدمایی که خب مثلا تازه این وارد این فیلد شدن و خب درک درستی از تمام
به قول تو طولای دیگه‌ای که دارن، روش‌های دیگه‌ای که هست که مثلا مسائل حل کنیم ندارن و فقط میخوام برن خب با اونی که از هم دم دست سرشون خیلی لارج لنگویج مدل آسونه ازش استفاده کردن و خب میان و رانگ پرابلمو حل میکنن و این خیلی بده، به خاطر اینکه بعدم میگن اون این نتونست مسائل ما رو حل کنه، نه این دوباره ما اومدیم دوباره خیلی شما همه دارین شلوغش میکنین، ای آی هم هنوز خیلی راه داره. میگم موقع نه، تو داری پرابلم درستی رو حل نمیکنی با ای آی. خلاصه اینکه خیلی به هر حال آخرش وقتی که ما داریم راجع به ای آی حرف میزنیم راجع به اپتیمیزیشن داریم حرف میزنیم و این خیلی چیزی که خیلی برای خیلی طول میکشه تا جا بیفته که آقا ما واقعا در نهایت داریم راجع به ریاضی حرف میزنیم و واقعا ما داریم راجع به این حرف میزنیم که ما داریم یه مسئله رو اپتیمایز میکنیم و دقیقاً همون چیزایی که توی دبیرستان یاد گرفتیم تو انتگرال که هممون فوش میدادیم اونقدر هممون ازش متنفر بودیم، اصلا اینا همه بیس این مسئله اپتیمیزیشنی که ما داریم حل میکنیم و این یه الگوریتم اپتیمیزیشنه. این دیپ لرنینگ یه الگوریتم اپتیمیزیشنه، هزار تا الگوریتم اپتیمیزیشن دیگه هم هست که تو نسبت به اینکه پرابلم چیه شاید باید بری از اون الگوریتم اپتیمیزیشن استفاده کنی. مثلا یه مسئله خیلی رایج، مسئله ما میگیم تایم سریز فورکاستینگ، پیش بینی هر چیزی. حالا وقتی که مخصوصا یه سری از اعدادو داری و حالا میخوای از مثلا هواشناسی، مثلا استاک مارکت، خیلی از این مسائل تایم سریز فورکاستینگ دیگه هست. خب این مسئله تایم سریز فورکاستینگ دوباره یه مسئله اپتیمیزیشنه. تو یا مثلا ریگرشن میزنی یا داری اوتلایر رو پیدا میکنی. اینا خب دوباره LLM the worst tool ever که تو بری مثلا به لارج لنگویج مثلا چت جی پی تی بگی برای من پیش بینی کن که استاک اپل 10 سال آینده چقدر رشد میکنه. بعد برای من روز به روزم پیش بینی کن، نه اینکه فقط بگی 10 سال آینده، روز به روز برای من مدل ریاضی کن. این کارو نمیتونه بکنه. دقیقاً این دو یه چیزو برای پرابلم غیر ببینید لارج لنگویج مدل اتفاق خوبی که افتاد به نظر من بیشتر جنبه اینترفیس داره. میدونی یعنی این که تو بیای حالا با کد 2 ساعت بهش بفهمونی یا با کلیک کردن و موس و اینا یه چیزی رو بهش بگی، حداقل میگم انگار قبلا ما باید میرفتیم مثلا پایثون یاد میگرفتیم، ما باید میرفتیم مثلا چه میدونم پی اچ پی و ای اس پی و از این لنگویج یاد میگرفتی که بتونی یه سری چیزو با کامپیوتر حرف بزنی که به قول خود تازه کامپایلر بیاد ترجمه کنه توی یه جایی که این میفهمه. الان یه کاری برعکسش کردیم، اینجوری بودیم که آقا واسه چی من برم پی اچ پی یاد بگیرم، تو برو فارسی یاد بگیر، تو برو انگلیسی یاد بگیر، تو برو نچرال لنگویج یاد بگیر. میدونی و انقدرم دیتا زیاد بود که تونستی بهش بدی و آموزشش هم مثل چون ببین این فکر کنم مثلا یه حالت توی این لارج لنگویج مدل مثل اینفورسمنت لرنینگ هم دارن دیگه. یعنی تو اینو ول میدی به حال خدا، خودت برو هی انقدر تست بزن. مثلا من یه سری ویدیوهایی که خیلی حال میکنم توی اینفورسمنت لرنینگ رو یوتیوب نگاه میکنم، مثلا نشون میده که چجوری بدون وجود اتفاقا این کسایی که مثلا آتستن و به خودم اعتقاد ندارن رو همین حسابه خیلی حرفا رو میزنن که آقا تو حتما به تو میتونی یه موجودی رو با قوانین فیزیک مثلا بندازی توی یه چیزی و فقط هم چند تا قانون در براش بذاری. آقا مثلا تو فقط مثلا یه دونه ویدیو هست توی یوتیوب خیلی باحاله، یه پسر هست هی میاد مثلا یه آدمک هم میندازه توی مرحله‌ای، بعد اون آدمک هی مثلا باید اصلا راه بلد نیست بره، بعد داره نشونه که چجوری راه رفتن یاد میگیره. مثلا فقط هم یه آبجکت داره که مثلا یه چند تا مثلا آبجکت جلوشه و یه دونه هدف و یه دونه گل داره که آقا تو خودتو برسونی اینجا. given enough time، یعنی اگه بتونی، چون این تو این ویدیوها یا سرعت رو ضرب در 1000 میکنن یا مثلا اگه می‌خواستی سرعت معمولی بری 100 سال 200 سال 300 سال طول میکشید دیگه. given enough time این انقدر همه روشی رو میره، یه بار اینجا میره یه بار سعی میکنه این 2 تا پاشو بالانس کنه. اصلا حتی همین روشی که الان مثلا ما داریم میبینیم این ربات‌ها دارن رو 2 تا پاشون، یا این بوستون داینامیکس هم که داره این سگا رو میسازه که میتونن بالانسشون رو حفظ کنن، اینطوری چون سخت دیگه. به قول تو اگه بخوای اینو به ریاضی تبدیل کنی که اگر فشار رو این پاد انقدر بود بدنت اینطوری وایساده بود، رو فشار رو اون پاد چقدر باید باشه تا بتونی کنترل کنی که و انقدر اینا رو میذارن تو ترینینگ‌های مختلفی خودشو اتو کورکت میکنه و اینو ضرب در 1000 بکن. یعنی مثلا تجربه 1000 ساله رو بهش بدی و بعد میتونه ریل تایم دیگه یواش یواش، یا این درونا که الان دیگه خیلی ریل تایم میتونن کلکولیت بکنن که تو چه پوزیشنی باید باشن و اینا خیلی چیز جالبیه. خیلی جالبه. رینفورس ببخشید من یادم اتفاقا رفت بگم یکی از مهمترین روش‌های
یادگیری reinforcement learning. خود انسان هم همینطوری یاد میگیره. دقیقاً. مثلا رو دستت بچه این کار نکن. دقیقاً. و همیشه ما میگفتیم it is the most human like learning. ولی چه مشکلاتی داره reinforcement learning؟ خب دوباره برگردیم میگه مثلا بیسیک reinforcement learning چیه؟ دقیقاً همینه که تو میگی. میگه ما یه ایجنتی داریم. این ایجنتمون میتونه یه سری اکشن انجام بده. ممکنه 5 تا اکشن باشه، ممکنه میلیون ها اکشن باشه. ولی خب ما همیشه مثلا رو ساده میکنیم، مثلا میگیم تعداد اکشن رو کم میکنیم. مثلا میگیم 5 تا، میگیم 10 تا، میگیم 100 تا. میگیم این ایجنتمون 5 تا 10 تا 100 تا اکشن میتونه انجام بده و هر بار یک اکشنی انجام میده یا هر بار یک سریز از اکشن ها رو انجام میده، یک ریسپانسی از محیطش میگیره. ما یه انوایرمنتی هم داریم و از یک ریسپانسی از انوایرمنتمون میگیره. این ریسپانس مثلا میشه که تو بازی رو بردی، این ریسپانسی میشه که مثلا میخوری زمین، این ریسپانسی میشه این که میخوری تو در، نمیدونم، مثلا هر ریسپانسی تو یه ریسپانسی میگیری. بهش میگیم ریوارد فانکشن. و ما میگیم همیشه یه استیتی داره انوایرمنتت، یه اکشنی هست، تو این اکشن رو تو این استیت انوایرمنت انجام میدی و یک ریواردی میگیری. و خب دقیقا همینه که و اوور تایم لرن میکنی که مپینگ بین استیت انوایرمنت و اکشن تو، اپتیمایز اکشن تو چیه. و این یه مسئله که خیلی خیلی اینتویتیو، خیلی ما منطقیه که خب that's how we have to learn. خب الگوریتم ما مدل هم باید همینطوری لرن کنن. سختیش چیه؟ سختیش اینه که دنیای واقعی خیلی رندومنس داره و حتی مثلا تو استیتی که مثلا یه استیت ثابت بوده، تو یه اکشنی انجام میدی، دوباره مثلا 10 روز بعد بیای، اون ممکنه به خاطر این رندومنسی که تو محیط وجود داره این ریوارد تو عوض بشه. این یکی. بعد اصلا خیلی مسئله سختی، یعنی تو به قول تو میلیون ها بار طول میکشه تا بتونی تو سعی و خطا تمام حالتهای مختلف رو امتحان کنی. و همیشه تو reinforcement learning ما میگیم باید بین exploit and explore یه بالانسی برقرار کنی. explore یعنی اینکه یه سری همیشه نمیدونی آقا من اگه اون یه کارو کرده بودم چی میشد، و exploit اینه که نه، یه کاری قبلا کردم، یه ریوارد مثبت گرفتم، خب پس این نشون میده که دوباره مثلا میتونم این کارو بکنم، یه ریوارد مثبت بگیرم. خلاص این بالانس کردن exploit و exploit. اگه حالا بتونیم مسئله رو سیمولیت کنیم، مثل بازی گو، مثل بازی چس، که خیلی راحته که تو مسئله رو سیمولیشن انوایرمنت داشته باشه، قوانین بازی ثابتن، هیچ رندومنسی نیست. درسته؟ این کار خیلی راحت میتونی سریع بتونی این مسئله رو یاد بگیری و اپتیمایزد سریز اف اکشن رو پیدا کنی. برای اکثر مسائل که تو دنیای واقعی ما هستن نمیتونیم به این راحتی مسئله رو سیمولیت کنیم. اگه میتونستیم سیمولیت کنیم اصلا مسئله رو حل کرده بودیم یه جورایی. مثلا حتی سلف درایوینگ کار رو خیلی سعی کردن، مثلا محیطای سیمولیشن، مثلا قبل از اینکه کارو بندازن تو شهر، برو حالا اکسپلور کن، بزن تو در و دیوار، بخور به چند نفر، اینا برو خب یه محیط سیمولیشن برات درست کنن تو مثلا هی ترای کنی. ولی خب دوباره اونم به خاطر اینکه نمیتونستن تمام حالت‌ها و به اون نکته هایی که وجود داره رو بتونن تو محیط سیمولیشنشون داشته باشن، دوباره وقتی اومدن میذاشتن دنیای واقعی یادشون اومد یه سری چیزای دیگه رو ما تو محیط سیمولیشنمون مدل نکرده بودیم. خلاصه تو LLM هم تا یه حدی دارن از reinforcement learning استفاده میکنن. چطوری دارن از reinforcement learning استفاده میکنن؟ بهش میگن alignment. وقتی که یه ریسپانسی رو جنریت میکنه large language model، تو یه thumbs up، خود OpenAI کلی آدم همیشه هایر میکنه که بتونن ریسپانس ها اینو ببینن، یا مثلا 2 تا ریسپانس جنریت میکنه، اون آدم میگه که نه این بهتره اون human supervised. دقیقاً. یا مثلا خود ما خیلی وقت دیدی شاید OpenAI استفاده میکنی، بهت میگه که 2 تا میگه مثلا what was your feedback thumbs up thumbs down. خب این thumbs up thumbs down رو میان تو این alignmentشون میشه اون ریوارده که تو از environmentت میگیری تو reinforcement learning. واسه اینطوری میان reinforcement learning هم قاطی میکنن با دیپ لرنینگ. و اینن که کلا بیس مدل بیسش دیپ لرنینگه، بیسش ترانسفورمره، بعداً پست ترینینگ میان یه reinforcement learning هم روش میزنن. حالا این موضوعی که گفتی خیلی جالبه که حالا درسته که توی محیط دنیای واقعی سیمولیت کردن خیلی کار سخت و پیچیده‌ایه به خاطر اینکه تعداد متغیرها خیلی خیلی زیاده. و اتفاقا ایلان ماسک هم یه دوره اینو میگفتش که ما اول فکر می‌کردیم خیلی خیلی زودتر بتونیم به فول درایوینگ کار برسیم که خود ماشین کاملا اتونومس بشه، خودش رو رانندگی بکنه، ولی خیلی متغیرها زیاد بود و سنسورها هم کم کردن از تو تسلا دیگه. یعنی اینجوری بود که آقا این دنیا و این خیابانا و این
مسیرها برای انسان و برای نوع برای انسان طراحی شده. AI ما هم اگه اصلا بخواد از سنسور اضافه استفاده کنه، حالا جدا از بحث این که کاستش زیاده، خراب شه، آره کامپیوتیشن سخت میشه، همین زیاد میشه، ما اینو فقط رو ویژن طراحی میکنیم همونطور که برای انسان طراحی شده که این انسان عمل بکنه. It's going to be good enough، بنده کافی خوب خواهد بود. ولی راجع به این کانسپتی که داشتی میگفتی، برای یه سری محیط‌های بسته تر که شاید تعداد متغیراش قابل کنترل تره و هزینه هزینه آموزش بالاتره، الان مثلا انویدیا این کارو میکنه دیگه، میاد دنیاهای کپی مجازی میسازه. حالا هم آیدنتیکال سلف توین از انسان دارن میسازن برای همین داستانایی که مثلا بیماری‌ها رو دارن سعی میکنن، میان انواع بدنهای انسان‌ها رو آیدنتیکال توینش هم میسازن. هم مثلا آمازون و اینا که توش پر رباته که داره این ربات‌ها سورت میکنه، بارا رو جابجا میکنه، میان قشنگ یه آیدنتیکال توینش رو میسازن عین مثلا چیز و ربات‌ها رو میندازن اون تو ریینفورسمنت لرنینگ که آقا برو خودت فضا رو یاد بگیر، جا رو یاد بگیر، جای بارا رو یاد بگیر، چون هزینه‌اش تو محیط دیجیتاله خیلی خوب کمتره تا اینکه واقعا تو یه محیط واقعا این کار رو انجام بدن. یعنی میندازن اونجا کار رو انجام میدن و الان دارن سعی میکنن مثلا از کره زمین هم یه آیدنتیکال توین بسازن. آقا جو زمین چه جوری میشه اگه بخوای سیمولیت بکنی، سرعت قاره ها، و اگه بخوای تکتونیک شیفت هایی که انجام میشه، وضعیت آب و هوا، وضعیت جو زمین چطوری میشه. خیلی اتفاقای جذابی میتونه توی چند دهه آینده بیفته. فکر میکنم که reinforcement learning is the future of like machine learning. واقعا به نظر من future machine learning reinforcement learning. و دوباره یه پروف پوینتی که به نظر من هست، دیپسیک، مدل دیپسیک که اون مدل چاینیزه که مثل همون مثل چت جی پی تیه، میتونم اکثر آدم اسمشو شنیدن، اونا دقیقاً دوباره اومده بودن یه اینویشن خیلی بزرگی داشتن روی اینکه چطوری از reinforcement learning استفاده کنن و این خیلی جالب بود. منم بهت گفتم که یکی از چالنجایی که ما داریم با لارج لنگویج مدل اینه که ریزنینگشون واقعا قوی نیست. یعنی واقعا ما بیشتر میگم پرت لایکن، یعنی مثلا ممکنه یه جایی خونده باشن یه مسئله رو یکی دیگه یه بار حل کرده باشه و مثلا یه مقدار ریزنینگ توش باشه، اونم بتونه بیاد تا یه حدی اونو مثلا تو جوابش به تو شعور نداره در حقیقت. دقیقاً. ولی واقعا ریزنینگشون قوی نیست. یعنی واقعا مثلا که وقتی ما میگیم که وقتی که چند لیرز، چند لایه اینفرنس نیازه، چند لایه اینفرنس نیازه، خب لارج لنگویج مدل فیل میشه. و خیلی جالب بود کاری که دیپسیک کرده بودن و این بود که اومده بودن، چون مثلا ما همش وقتی که مثلا داریم به انجینیرامون یاد میدیم که آقا مثلا چطوری از لارج لنگویج مدل استفاده کنین، میگیم که مسئله رو بشکنین. اینا مثلا مسئله که چندین لایه استنتاج نیاز داره، اون مسئله رو تو باید بشکنی، چون لارج لنگویج مدل خودش نمیتونه بره مسئله رو اینطوری بشکنه و حل کنه. تو برو مسئله رو بشکن، استپ بای استپ بفرست، مثلا هر استپیشو بفرست توی لارج لنگویج مدل و اون حل کنه، این آوتپوت وان میره تو اینپوت یکی دیگه و اینطوری تو مسئله رو حل میکنی. ولی خب وقتی ما خودمون مسئله رو میشکنیم، وقتی ما مسئله رو استپ بای استپش میکنیم، اون بر اساس منطق ما هنوز نمیدونیم که منطق این مدلایی که ما داریم رد میکنیم شاید یه منطقشون یه مدل دیگه است. درسته؟ بلک باکس هم از ما واقعا نمیتونیم توی دیپ لرنینگ بفهمیم چی کار دارن میکنن، چه مسیرایی رو رفتن که دقیقاً جوابی خیلی سخته. حالا راجع به این بلک باکس هم من خیلی استرانگ اپینین دارم راجبش، با هم باید حرف بزنیم. ولی خیلی جالبه که اینا اومده بودن چی کار کرده بودن، گفته بودن که آقا تو دیپسیک اومده گفته بود که به لارج لنگویج مدل وقتی که فرست راوند اف ترینینگ تموم شده بود، گفته بود آقا تو باید بیای، ما این مسئله رو بهت میدیم، تو برو و سعی کنی مسئله رو بشکن و سعی کن ریزن کنی و با یه پالیسی ساده. گفتم که همیشه وقتی رینفورسمنت استفاده می‌کنی مهمترین چالنجت اینه که یه ریوارد فانکشن درست حسابی تعریف کنی. یکی اتوماتد، مثلا نمیشه یه آدم بشینه هر بار نگاه کنه به ریزنینگ این بگه اوه خوب بود، بد بود، چی بود. و سعی کرده یه ریوارد فانکشنای خیلی ساده‌ای تعریف کنم. مثلا توی کدینگ و ریاضی، متماتیکس خیلی راحت میتونی به آوتپوت اون نگاه کنی و بر اساس آوتپوتش بگی خب من به تامز اپ میدم، تامز داون میدم، بهت 20 میدم، بهت 0 میدم. و دقیقاً تونسته بودن اینطوری به لارج لنگویج مدل کمک کنن لرن کنه که چطوری ریزن کنه، چطوری مسئله رو بشکنه. و این خیلی جالب بود و این به نظرم خیلی اینسپایریشن بود، چون خیلی مسائل هست که وقتی ما میریم واقعا مثلا میخوایم ایمپروو کنیم پرفورمنس رو، میرسیم به اینکه خب ما نیاز داریم به
more advanced reasoning. و الان اولین باره که داریم یاد میگیریم چطوری از reinforcement learning استفاده کنیم که به این مدل آموزش بدیم چطوری فکر کنن، واقعا چطوری فکر کنن. این خیلی جالبه. خیلی کارا خودشون نمیتونن بکنن. مثلا اوپن ای آی دیدی که مثلا خب معروف بود که آقا خیلی هم باهوش به نظر میرسن واقعا. یکم آدم گولم میخوره که اینجوری که ای بابا این خیلی میفهم. یعنی من خودم راستشو بخوای خودم به حد خیلی خیلی زیادی اعتماد میکنم به جوابایی که میدین، در حد اینکه منم مثلا استاک آپشنام میگم استاک پورتفولیوم بهش میدم قشنگ اینجوری که اسکرین شاتش بهش میدم میگم برو پورتفولیو منو درست کن. به هر حال خب حالا بیشتر رو حساب دیتایی که داره دیگه آره. رو وب نگاه کنه 10 نفر دیگه که شبیه تو دارن اینجوری که من برو کامن نالج و کامن سنس رو بردار بیار ببینیم چیکار باید بکنیم. ولی خب مثلا خیلی معروف بود که توی یه سری مسائل این تیپی که تو قرار باشه فقط مثلا پردیکشن داشته باشه که جواب چیه خیلی خوبن، ولی مثلا به ریاضی که میرسه 8+7 یا مثلا قاطی میکنه میگه 10 مثلا. که الان کاری که اوپن ای آی کرده پاتک هم زدن البته، یعنی میفهمه که میفهمه که تو داری یک سوال ریاضی ازش میپرسی، بعد اون پشت کد پایثون ران میکنه 8+7 میکنه 15، بعد میاد اینور به تو جواب میده. یعنی خودش فهمیده که اگر این مسئله برمیگره به مسائل متماتیکس و ریاضی و لاجیک و ریزنینگ، من اینو میرم اون پشت شروع میکنم کد کردن، میدونی، و بعد از تو فرمولش در میارم. چون مثلا یه زمانی هم اوایل، حالا شاید الان خیلی بهتر شده، مثلا من هر موقعی که مثلا میگفتم اینو به این قیمت، اینو به دلار چقدر میشه، میدونی اولش خیلی میومد تبدیلای خیلی احمقانه الکی میکرد و بعد تا الان که دیگه میبینم رسما داره واقعا شروع میکنه میره کد پایثون میزنه، میره کانورت میکنه، کانورژن روز در میاره، تقسیم میکنه، بعد عدد بهت میده، عدد درست در میاد. و فکر میکنم دیپ سیک هم تو یه حدی یه همچین کار اسمارتی کرده بود دیگه. دیپ سیک واقعا ریاضی رو یاد داده بود به مدلش، هم کدینگ و ریاضی رو خیلی خوب، یعنی با همین روش reinforcement learning واقعا رفته بود مدل یاد گرفته بود چطوری ریزن کنه، چطوری مسئله رو بشکنه، مسئله پایین کوچیک‌تر و هر کدوم از این مسائل کوچیک‌تر رو جدا جدا حل کنه. و حتی همین که نشون میداد به تو روش فکر کردنشو. اوکی من الان دارم به این فکر میکنم که نمیدونم دیپ سیک رو دارم به این بعد اوپن ای ام تقلید کرد، اومد چین اف تاتس، دقیقاً چین اف تاتس اومد دیگه نشون داد. چون خیلی به نظرم جالب بود که تو دقیقاً میگی خب چطوری داره فکر میکنه، چطوری داره مسئله تو رو میشکونه، مسئله پایین‌تر. و اوپن ای اصلا نمیخواست این حد ترانسپرنسی رو داشته باشه، اصلا نمیخواست نشون بده که اصلا به قول تو دارن میرن پایتون کد مثلا API کال دارن، تولز دارن راه میکنن، اصلا نمیدونستیم ما چه اتفاقی داره میفته به خاطر این. ولی خب دیپ سیک چون اوپن سورس بود هیچ ابایی هم نداشت از اینکه اون چین اف تاتسش هم نشون بده. یه چیزی که راجبش حرف زدی بلک باکس، من یکم روی این کلمه حساسم به خاطر اینکه مخصوصا من خودم با خیلی اینداستری مختلف کار می‌کنم، خیلی هاشونم رگولیتدن هم دوباره ترجمه کنیم. نمیخواد ببین کسایی که این پادکست گوش میکنن تا حد خوبی میفهمن. اوکی اونم که نمیفهمن دیگه برن یاد بگیرن دیگه. من چرا زور بزنم اینقدر ترجمه کنم؟ خلاصه اینکه خیلی رگولیتدن و اینا مثلا هر وقت من میرم بهشون میگم یا شما مثلا شروع کنین از ماشین لرنینگ استفاده کنین، میگن نه ما باید همه چیز رو بتونیم توضیح بدیم و مثلا ما باید همه چیز قابل فهم توضیح باشه، ما این مثلا اینطوری باشه نمیتونیم از این الگوریتم اینا استفاده کنیم. و من همیشه بهشون میگم که در واقع هیچ چیزی بلک باکس نیست. در واقع شما میتونین مخصوصا اگه مدلت اوپن سورس باشه یا مثلا خودت مدلت ترین کرده باشی، تو میتونی برید تک تک این عددا رو نگاه کنی. نه مثلا گفتم دوباره یه مسئله اپتیمیزیشنه، این یه نتورک مثلا یه سری هر کدوم از این نودای ویتی داره، نمیدونم همه چیز کاملا مشخصه. هیچ چیزی نیست که آقا مثلا بعضی وقتا میگی بلک باکس، مردم واقعا میگن وای نکنه واقعا یه ماجیکی اون پشت هست و اینا ما نمیدونیم چه چیزی داره اتفاق میفته، ما نمیفهمیم. ولی در حقیقت این نیست که هیچ چیزی بلک باکس باشه. این من همیشه میگم this is our cognitive limitation. ما مغزمون نمیتونه several layers of like mathematical like transformation رو بفهمه. این دوباره لیمیتیشن مغز ما، این لیمیتیشن کاگنیتیو سیستم ما، این معنیش نیست که ما داریم واقعا با یه بلک باکس کار میکنیم. نه این اینه که مغز ما نمیفهمه، مغز ما نمیتونه اینو پروسس کنه. که منظورت اینه که من یه توضیح بدم راجع به بلک باکس حرف میزنیم منظورمون چیه. معمولا میگن این دلیلی که هوش مصنوعی وقتی میخواد یه کاری بکنه چجوری به اون نتیجه میرسه
انقدری کامپیوتیشن و راهها و مسیرهایی که میتونه بره اون مسئله رو حل کنه زیاده که آخرش برای ما خیلی سخته که بخوایم واقعا بفهمیم چرا اون مسیر رفته. این اگه درشو وا بکنی، در این جعبه رو وا کنی چه اتفاقی افتاده، نمیشه فهمید. فکر کنم حرفی که تو داری میزنی که انقدی شلوغه اون تو، انقدی پروسس زیاده، مغز من تو نمیتونه مغز منو تو نمیفهمی، ولی بازم الان یه سری تولای میتونی دایسکتش کنی که میتونی مثلا بهش میگن که اتنشن ها رو نگاه کنی، رو ویت ها رو نگاه کنی، بفهمی مثلا الان بازم یه روشایی اومده برای اکسپلینبیلیتی. ولی من کلا این مسئله اکسپلینبیلیتی یه مسئله بود که خیلی برای من جالب بود و خیلی روش کار کردم، کار ریسرچ انجام دادم و خیلی برام جالبه، به خاطر اینکه وقتی رفتم توش دیدم که آقا ما مشکل داریم با حتی هیومن اکسپلین. من الان میگم سهیل چی شد منو دعوت کردی؟ خب تو یه چیزی میگی به من، خب حالا حتی خودت هم نمیدونی واقعا چی شد دیگه. خودت مثلا یه دلیلی الان میتراشی، بهش میگن پست هاک اکسپلینبیلیتی، یعنی یه اتفاق افتاده، یه دیسیژنی اتفاق افتاده، بعد ما یه سوالی میپرسه، بعد ما هم یه دلیلی میسازیم. واقعا کی اینکلودینگ خودمون نمیدونیم واقعا دلالش همین بود که ما الان میگیم یا نه. به قول تو مغز ما هم یه سری کامپیوتیشن اتفاق میفته هر زمانی که واقعا ما نمیتونیم بفهمیم، چون یه سریش آن کانشس، یه سریش کانشس، نمیدونم. بعد خود همین نورال نتورک هم همینه، یا مثلا دیپ لرنینگ هم همین روش‌های اکسپلینبیلیتی که ما داریم پست هاک اکسپلینبیلیتی، یعنی دقیقاً حالا این یه تصمیمی گرفته، یه آوتپوتی داشته، حالا ما می‌خوایم برگردیم ببینیم آیا میتونیم بفهمیم چی شد که این آوتپوت اومد و حالا دوباره روش برای همین میگن پست هاک اکسپلینبیلیتی. خلاصه این مثلا مثلا ساعت‌ها راجع بهش حرف بزنم چون خیلی جالبه و برای همین من میگم که ما یه دابل استاندارد داریم، ما با خودمون با آدم‌ها هم نمیتونیم خیلی راحت بفهمیم چی شد، چه تصمیمی گرفتن، حالا ولی می‌خوایم مدل‌ها و AI رو بفهمیم دقیقاً. قرارم نیست آخه بفهمیم، یعنی فقط ولی میخوای مطمئن بشی که داره راه درستی رو میره. ولی مثلا به خاطر اینکه من کاملا باهات موافقم، مثلا انویدیا، یک از دلایلی که انویدیا داشت میگفتش که ما یهو خیلی تونستیم تراشه‌های خفن و جی پی های خفن طراحی بکنیم که خودمون از ای آی داریم استفاده میکنیم برای اینکه تراشه‌های جدیدمون رو طراحی بکنیم. و وقتی من یکم رفتم بیشتر دقت کردم که منظورش از این حرف چیه، خب به هر حال یک سری دیزاین های تراشه مثلا من با مثال از قدیم برای این جی پی ها پیدا کرده بودن که حالا شاید فقط روی قانون مورزلا و یه مقداری آپتیمایز کردن هر سال داشت این جی پی ها خیلی بهتر میشد و خیلی آرندی حالا سنگینی که حالا برم از یه روش دیگه هم ببینم مثلا میشم جی پی طراحی کرد نرفته بودم. اما AI مثلا اومد کلن انقدری میتونه سیمولیت کنه همزمان بره چندین هزار دیزاین مختلف رو نگاه بکنه، اصلا شاید واقعا کاملا مثلا تو همیشه به خاطر اینکه جی پی یو دیزاین کنی همیشه مثلا باید از چپ میرفتی، این بار مثلا کاملا یه مسیر مختلف متفاوت رو رفت، اصلا با یه دیزاین خیلی متفاوت رفته که شاید هزار سال هم انسان از اون راه نمیرفت برای اینکه بخواد جی پی یو طراحی بکنه و شروع کرد مثلا کلی اپتیمایز کردن اتفاقای خیلی جالب، یعنی مثلا پروسسینگ پاورش رو برد بالاتر ولی انرژی کانسامپشنش رو کمتر کرد، چیزی که اصلا خلاف فیزیک بود. یعنی تو همیشه پروسسینگ پاور بالاتر نیاز به انرژی بالاتر هم داشتی. یا اتفاقی که مثلا توی این چیپ های اپل ام افتاد، میدونی که تونستن واقعا مثلا خلاف جهت حرکت کنن و اینا همه یه جورایی کار خود ایایه که تونسته از روش های دیگه بده. واسه من حرف تو رو متوجه میشم که این بلک باکس نیست. شاید منظور اینه که انقدر اون مسیر زیاده و انقدر روش‌های عمیقی انجام شده توش و انقدر کار عجیب غریب توش انجام شده که حالا تو بخوای بیای فیگور اوت بکنی که it's almost a black box. میدونی شاید کلمش it's almost a black box ولی برای انسان حالا نمیدونم، شاید واقعا هم به قول معروف خود AI هم در جریان نباشه چی کار داره میکنه، چون برای اینم یه کانسترینت تایمی داره دیگه. میدونی شاید مثلا گفته آقا من باید توی 10 ثانیه به این نتیجه برسم، اگه 20 ثانیه بود شاید این نتیجه دیگه میرسه، اگه 30 ثانیه بود شاید به این نتیجه دیگه میرسیدم. بستگی داره دیگه. اگه نتورک تو مثلا دوباره کاری که دیپ سیک کرده بود به نظر من خیلی کار جالبی بود، میکسچر اف اکسپرت استفاده کرده بود، به خاطر اینکه نتورکشون خیلی نتورکی که ما الان داریم باش کار میکنیم توی این مدل‌های خیلی قوی خیلی بزرگن، تعداد پارامتراشون خیلی بزرگن و مثل مغز ما دقیقاً. و من همش مثالای مغز خودمون رو به کار میبرم چون واقعا خیلی شبیه و خب ما واقعا اینطوریه که مغز ما خیلی نورال نتورک داره و واقعا ما نمیایم از همه، وقتی مثلا من دارم سوال تو رو جواب میدم که از همه
این نورال نتورک ها استفاده میکنم، فقط یک قسمت خیلی کوچیک از مغزمو اکتیویت میکنم، درسته؟ و دوباره مثلا وقتی میخوام راه برم دستمو تکون بدم رو یه قسمت دیگه مغزم استفاده میکنم. خب این دقیقاً ولی یاد گرفتم که خب برای هر مسئله‌ای باید از کدوم قسمت مغزم استفاده کنم. دقیقاً ایده‌ای بود که تو دیپسیک هم زده بودن که آقا میکسچر اف اکسپرت نه که من نمیام برای هر مسئله کل این نتورک رو استفاده کنم، میام هر بار اون قسمتی از نتورک که the most relevant به این پرابلم از اون مسئله بس اون استفاده میکنم. این مثلا دوباره یه مسئله‌ای که به نظرم خیلی جالبه که خب دوباره مثلا اینویشنی بود که به نظر من تو دیپسیک بود، چون مثلا واقعا کامپیوتیشنالی همونطور که تو میگی خیلی اکسپنسیوه که من بخوام کل نتورکم رو اکتیویت کنم وقتی که مثلا میخوام جواب یه سوالو بدم. به نظرت این چیز نداره، درابک نداره، یعنی نکته منفی نداره؟ خب میگم کاری که دیپسیک کرد دوباره یکی از کارهای اسمارت که کردن، همین حرفی که خودت داری میزنی. اوپن ای آی مثلا ازش میپرسیدی سلام چه خبر، کل این نتورک باید اکتیویت میشد و خیلی کامپیوتیشن پاور خیلی زیاد هم میبرد. ولی اصلا اگه مثلا بهش میگفت، ولی مثلا اگه به دیپسیک بگی من سردرد دارم، اینجوری که اوکی سوال مثلا پزشکی، پس 98% کل این LLM خاموش، فقط این 2% ایجنته که کار اینو ترین شده بیاد جواب بده، نمیخواد کل سیستم رو درگیر بکنی. ولی به نظرت نکته AI مگر این نبود که بتونه خیلی مثلا من هم پروداکتی به دمو کردم، همون پراجکت منیجمنت توله. خب الان که هی داریم میریم جلوتر و جلوتر، هی داریم با مسائل پیچیده‌ای روبرو میشیم برای حل کردنش. مثلا اینطوریه که یه قسمتی هست آقا مثلا این فیچری که تو میخوای انجام بدی بیزنس ولیوش چقدره. همون حرفی که زدی، من الان به LLM بگم بیزنس ولیو اینو چجوری حساب بکن، میدونی از دید کی، با چه پارامتری، با چه معیارایی. مثلا پروسلر رو نباید به LLM بدی، این مسئله نیست. آفرین مثلا بشکنی و شاید یه تیکه کوچیکشو فقط LLM بتونه برای تو. آفرین، دقیقاً. و ما الان رسیدیم به این جایی که بعد فهمیدیم که اوه این چیزی که ما داریم میسازیم خیلی خیلی کار پیچیده‌تر از اینه که بخوای و یه مقداری بایست هم باید بکنیش آخر، میدونی. یعنی آخر من به نظرم این LLM ها مثل انسان یه مقداری بایست باید بشن نسبت به یه تاپیکی و اینا همشون میشن جنریک. دقیقاً از همون اول که اینترنت اومده، وقتی ما چون اصلا من نرسم راجع به اینکه الان دارم چه کار میکنم حرف بزنیم، بعد اینم بگیم. ولی همون اول ما میگفتیم به همه این کمپانیامون، به استارتاپ هامون که اتفاقا شما نرین دنبال این که برین یه مدل خیلی بزرگ ترین کنید، برین دنبال این که یه مدل بزرگو نه خیلی بزرگ نخرید. مثلا لاما یه مدل 3 بیلیون پارامترز داره، مثلا اوپن سورس مدل فیسبوک، اونو بردارین بکنینش بیستون و مدل تقریبا کوچیکیه، بهش گفتیم SML، و اونو بردارین با دیتای خودتون ترین کنین و این مدل خیلی اسمارت تریه. ولی به خاطر اینکه شما تسکتون خیلی ویل دیفایند، پرابلم خیلی اسکوپش معلوم تره، اتفاقا این خیلی راحت‌تر میتونین با این مدل کوچیک‌تر پرفورمنس خیلی خوبتری داشته باشین، کاستتون هم پایین‌تره و در واقع همینه که بعد میرسیم به که یه مجموعه‌ای از این مدل‌های کوچیک داری برای پرابلم‌های مختلفت و این هم تازه به تو همچنان قدرت این میده که دیفرنشییت کنی خودتو تو مارکت. به خاطر اینکه اگه همه به قول تو بیان از اوپن ای آی API استفاده کنن، خب there is no differentiation دیگه، این میشه تیبل استیک، همه دارن یه چیز استفاده میکنن. ببینم الان تو با توجه به این علمی که کسب کردی چرا رفتی توی یه ونچر کپیتال داری کار میکنی؟ آره، راجع به این حرف نزدیم که چی شد اصلا من انداپ کردم به دنیای اینوستمنت. وقتی که آخرای PhD من توی چند تا مؤسسه تحقیقاتی کار کردم، یکیش توی کانادا ریسرچ کانسیل که یه مؤسسه تحقیقاتی بزرگ بود تو کانادا که خیلی هم خوب بود، خیلی مسائل جالبی روش کار کردم. و بعد رفتم مایکروسافت ریسرچ که اونم دوباره یک بهترین جایی بود که مثلا ریسرچرها میتونستن برن مثلا 8-10 سال پیش، به خاطر اینکه میتونستی پیو ریسرچ انجام بدی و هیچ مثل کار دانشگاهی هم نبود که مجبورت کنن درسم بدی و مثلا برای گرانت هم اپلای کنی و خلاصه خیلی همه دیویمشون این بود که برن تو مایکروسافت ریسرچ کار کنن و خیلی هم مثلا ادوانس ترین تکنولوژی ها داشتیم روشتن، مثل گوگل برین و این بود که بعدن حتی اول همه مایکروسافت ریسرچ اومد، بعد گوگل برین و مثلا دیپ مایند و اینا اومدن. خلاصه اینکه تو این دوتا مؤسسه تحقیقاتی کار کردم و خب دیگه دقیقاً مثلا توی مایکروسافت ریسرچ پرابلمی که روش کار کردم پرابلم ترنسلیشن بود
و تازه اومده بود دقیقاً که ما بیایم دقیقاً مثل بهش میگفتیم سیکونس تو سیکونس مدل، یعنی یه مدل قبل تر از ترانسفورمر RNN ریکارنت نورال نتورک و لانگ شورت ترم مموریز بودن و ما اومدیم از این دوتا استفاده میکردیم برای اینکه یه زبون رو به یه زبون دیگه ترجمه کنیم. حالا مخصوصا زبونایی که خیلی کامن نبود، مثلا من خودم روی انگلیش و ژاپنیز کار کردم، خیلی جالب، مثلا ژاپنیز رو نمیفهمیدم ولی میتونستم روی یادگیری ماشینش کار کنم. خلاصه این که ولی آخرای این کارهای تحقیقاتیم که شده بود میتونستم تو همون محیط ریسرچ بمونم، جاب آفر داشتم تو محیط ریسرچ بمونم، میتونستم برگردم آکادمی، چون استادم خیلی میگفتن تو خیلی رزومه آکادمیکت خوبه، مثلا چون بعد مقاله زیاد بنویسی و مقاله زیاد نوشته بودم. و یه ویسی توی تورنتو هم به هم اپروچ کرد، اسم ویسی جورجیانه و خب خیلی به نظر من که اصلا این یکی دیگه با اون دوتا کار دیگه خیلی متفاوته. خیلی برام جالب بود که برم یه کاری که و خب اون موقع خیلی به این نشسته بودم که من میخوام خودم برم آنترپرنور باشم و میخوام شرکت خودم بزنم و واقعا احساس کردم هیچی تو راجع به آنترپرنورشیپ تو نورس امریکا نمیدونم و واقعا نمیدونم مثلا حتی دفعه اولی که این ویسی به من اپروچ کرد مثلا نمی‌دونم واقعا ویسی چیه، حتی واقعا نمی‌دونم که مثلا دنیای اینوستمنت چه دنیای بزرگیه و گفتم اوکی میرم اینجا مثلا 6 ماه 1 سال میمونم و این خودش میشه یک MBA پروگرامی که من سری میتونم برم شرکت خودم بزنم. خلاصه اینکه رفتم اونجا و در نهایت 7-8 سال اونجا موندم به خاطر اینکه خیلی از پرابلمایی که اونجا داشتیم روش کار میکردیم خیلی خوشم اومد. خیلی اونا اعتقاد داشتن به AI و من خیلی تونستم AI رو بکنم یه تیزیز، یه زمینه سرمایه گذاریمون و بعدم یه تیم خیلی خوبم ساختم که بتونیم با کمپانی‌ها با این استارتاپ هامون کار کنیم و بهشون کمک کنیم که سریعتر پروداکت AI بسازن. و خب میگم 8 سال پیشم این تکنولوژی ها اونقدر قابل دسترس نبودن، یعنی واقعا تو باید مثلا PhD داشتی تو ماشین لرنینگ که میتونستی یه مدل خوب مثلا برت ترین کنی مثلا. و خب این خودش مثلا ما رو رلوانت میگم، خیلی سریع میتونستیم بریم به یه کمپانی پیچ کنیم که اوکی تو بیا پول از ما بگیر و ما میایم به جاش بهت کمک میکنیم که علاوه بر این، چون مثلا شرکتی که خیلی خوبه معمولا 3 تا ویسی سر میزش نشستن و خب مثلا تو همیشه داری توی مثلا به عنوان یه ویسی تو کانادا تو همیشه داری با این ویسی ها توی بی اریا رقابت میکنی و اونا خودشون نتورک دارن، برند دارن و خیلی سخت بود برای یه ویسی تو کانادا بتونه خودشو جوری استبلیش کنه که بتونه با اونا رقابت کنه. خلاصه این که خیلی برام جالب بود که پارت آف این باشم که یه ویسی بسازیم تو کانادا و خب واقعا هم خیلی موفق بودیم به خاطر اینکه وقتی من جوین شدم به اونجا ما حدود 500 میلیون US فکر کنم داشتیم پول رو داشتیم مدیریت میکردیم و وقتی من تقریبا اومدم بیرون فکر کنم به حدود 8 بیلیون رسیده بودیم، 8 بیلیون ریس کرده بودیم و توی فاندهای مختلف داشتیم اینوست میکردیم. واسه خیلی برای کانادا خیلی عدد بزرگی بود. ویسی ها تو آمریکا خیلی بزرگن ولی تو کانادا واقعا هیچ پرایوت فاندی هیچ وقت انقدر پول ریز نکرده بود و واقعا هم AI یکی از دیفرنشیشن هامون بود و تیم منم واقعا یه چیزی بود که واقعا part of the DNA of this company, this organization بود و خیلی جالب بود به خاطر اینکه من احساس میکردم که best of the worlds دارم، یعنی میتونم هم برم با اینوستمنت تیم کار کنم و کمکشون کنم که مثلا چون خیلی دنیای اینوستمنت جالبه، تو دنیای اینوستمنت همش به این فکر کنی که مدل آینده چی تو دنیای آینده قراره سرعت پرابلم آسونی بشه، چی پرابلمی همچنان پرابلم سخته میمونه، تو کجا میتونی برای خودت دیفرنشیشن داشته باشی، کجا میتونی موت داشته باشی. اینا همش خیلی برام پرابلمای جالبی بود. حالا مثلا که مثلا هیچی هم نمیدونستم راجبش و همش داشتم تون یاد میگرفتم. بعد خب مثلا دسترسی داری، مثلا من خودم بعضی وقتا تو بورد میتینگا شرکت میکردم، اینا خودش خیلی جالب بود که تو دسترسی داشتی به اون کانورسیشن هایی که تو توی استارتاپ کار کنی معمولا دسترسی بهشون نداری. غیر از مثلا 2 تا کوفاندر کسی دیگه ای تو بورد اصلا نمیتونه شرکت کنه. من خب اون خیلی برام جالب بود و در عین حال داشتم همچنان یه کار تکنیکال و پروداکت دیولپمنت میکردم، خاطر اینکه بعدم نه تنها با یه کمپانی که با مثلا 10 تا کمپانی مثلا در هر زمان داشتیم کار پروداکت دیولپمنت میکردیم، خیلی برام جالب بود. و الانم حدود 6 ماه پیش کارمو دوباره عوض کردم، دوباره هم توی اینوستمنت ورلد، حالا این دفعه یکم متفاوت تره به خاطر اینکه یه پلتفرم بزرگتر جوین شدم که یه asset manager که
asset های مختلف داره. دوباره من میگم انقدر من خودم نمیدونستم راجع به این بسن وقت چقدر دنیای بزرگه و ونچر و شرکت تکنولوژی یکی از asset هاشه. این شرکت asset های دیگه هم داره، ریال استیت هم داره، کردیت هم داره. خلاصه اینکه خیلی پلتفرم بزرگتری 30 بیلیون آندر منیجمنت داره که دوباره میتونید تصور کنید که دوباره مقیاس بزرگتری و تو ایمپکتی که میتونید داشته باشی ایمپکت بزرگتریه. و یکی از چیزایی که داره ونچر کریشن و ونچر استودیو، یعنی اصلا میتونی خیلی اون رو ایده اولیه این شرکت ها کار کنی که اونم به نظرم خیلی جالبه، مثلا بتونی پرابلم رو از اول از ان اپتیمیزیشن پرابلم فرمولیت کنی. خلاصه یکی از چیزی که اتفاقا برام خیلی جالب بود این بود که خیلی همون موقعی که من آفر اون جورجیان رو گرفتم و تو آکادمیا نموندم و اون آفر مثلا ریسرچ رو دیکلاین کردم، همه بهم گفتن تو دیوونه ای، آخه تو کی با مثلا پی اچ دی ماشین لرنینگ میره برای وی سی کار کنه؟ برای استثنا هر کی دور برام بود گفت دیوونه ای. ولی به نظر مثلا چقدر خوب بود که جسارتشو داشتم که یه مسیر شغلی رو انتخاب کنم که خیلی مسیر شغلی دیفایندی نبود، مسیر شغلی نبود که هیچ کس بهش فکر کرده بود. ببینم ولی تو الان از چه مهارت‌هایت داری توی این کمپانی ویسی استفاده میکنی؟ همچنان من یه AI اکسپرتم و همچنان اون سوپر پاور منه، یعنی اینکه من همچنان توی وقتی میرم با یه CEO یا CTO حرف میزنم کمکشون میکنم که اصلا اول همه به این فکر کنن که پروداکت استراتژیشون چی باید باشه تو دنیایی که الان AI تکنولوژیش انقدر اکسسیبله، یا اینکه یه دیتایی دارن این دیتا رو چطوری میتونن استفاده کنن تا بیشتر ولیو برای کاستمرشون کرییت کنن. به اینوستمنت تیم همچنان کمک میکنم که بخاطر اینکه همه شرکت ها راجع به AI حرف میزنن، همه شرکت ها توی پیچشون راجع به AI میگن، ولی اینکه واقعا what is real it's a big pain for investment team. آیا این کمپانی‌ها میتونن تو آینده دیفرنشیشن داشته باشن یا نه؟ it's a big pain. تیزیز از ما مثلا داریم روی مثلا میگم ویلث منیجمنت، مثلا یکی از اریاهایی که ما روش اینوست میکنیم. فیوچر ویلث منیجمنت چطوریه الان که این AI هست و اگر یه کمپانی اگه ساخته بشه باید چه اسکیل ستی، چه دیتایی، چه پلتفرمی داشته باشه تا بتونه the most out of these technologies بگیره و بتونه مارکت لیدر باشه. اینا مثلا میشه تیزیز دیولپمنت. و خب حتی اینترنالی چطوری میتونیم بیشتر از AI استفاده کنیم تا پروداکتیویتی داشته باشیم. اینا همش thought leadership میگم تا یه حدی، همون کار development understanding. مثلا این هفته دارم میرم با یه شرکت مورتگیج نستو، یه شرکت سافتور برای مورتگیج نستو دارم این هفته میرم کبک باشون هکتان دارم، یعنی همچنان کد مینویسم، یعنی همچنان همه چیز پورتفولیو تیمن. دقیقاً پورتفولیو دقیقاً. خب پس تو یعنی کارت اینطوریه که تو با تیم‌های پورتفولیو کار می‌کنی، یعنی بیشتر زمان اسکیل AI تو در اختیار اونا قرار میدی، نه اینکه با AI برای VC برای دیل سورسینگ یا برای کرانچ کردن دیتا اینوستمنت و اینا اون کارو نمی‌کنی. اون کارو من یکی مثلا رو مثلا کار کردم ولی پشن من اون مسائل نیستن و پشن من یه مثلا کیرندر مثلا لید کوالیفیکیشن برای وی سی و هر مسئله رو میشه رو هر سیلز پرابلم دیگه یه فانل اپتیمیزیشن دیگه هم استفاده کنی. روی این مسئله هم کار کردم ولی پشن من بیشتر دقیقاً اینه که برم با انترپرنورها کار کنم و بهشون کمک کنم AI رو استفاده کنن و پروداکت دیولپ کنن با AI. خب بعدش این الان وی سی فاندی که شما توش دارین کار میکنین روی چه اینداستریایی سرمایه گذاری میکنه؟ یعنی فقط رو فینتک داره سرمایه گذاری میکنه، رو پراپتک سرمایه گذاری میکنه، رو هر نوع استارتاپ ای سرمایه گذاری میکنه؟ ما یه پلتفرم بزرگه و چندین استراتژی و چندین نوع اسست و چندین برای هر اسست تایپی حتی چندین استراتژی داریم. مثلا ونچر یکی از اسست کلاس های ماه و فینتک یکی از یه شرکت پورتاژو داریم که فینتک فوکس سید، سیریز A، سیریز B، C+. دیاگرامو داریم که اتفاقا فقط فینتک نیست، شرکت AI داره، شرکت ویمن هلث داره، ونچر کریشن اند سید، یعنی خیلی ارلی استیج تره. فاند آف فاند داره، یعنی خودش LP یکی بزرگترین شرکت های اینوستمنت دنیاست. مثلا LP
اندرسون هورویتس و اینسایت پارتنرز و اینا هست. یعنی بعد یه دونه دیگه ونچر داره توی اروپا که خیلی اکتیوه، اونجا داره اینوست میکنه روی همین شرکت های تکنولوژی. یعنی میگم چندین تیمای مختلف دارن و هر کدوم از این تیم‌ها مندیت‌های مختلف دارن، میگم چون یه پلتفرم بزرگه و اینطوری کالن داره دایورسیفای میکنه همیشه اسستاشو و اینوستمنتاشو. چه عالی. چون دلیلی که این سوال دارم میپرسم برات که کسایی که این پادکست رو نگاه میکنن بعدش وقتی معمولا هم اتفاقا کسایی که توی حوزه ویسی هستن خیلی باشون کانتکت میکنن بچه‌ها که استارتاپ های مختلف دارن. من الان چند تا همین تو ذهن خودم هست از بچه‌ای که تو ونکوور مثلا یه سری استارتاپ استیج ساختن که اونم مثل یه استارتاپی که میتونه واسه به تمام به استاک مارکت وصل میشه و خودش ریتینگ خودش رو میده و یه AI کافینس ریت میده از اینکه این داره استاک میره بالا یا میره پایین، اینوست باید بکنی اینوست نباید بکنی، داره میره به سمت حالا اتونومس بعدن ویلث منیجمنت و بعد بتونه مثلا برات فاند اینو بگیره. از اینا هست ایده که من خودم بهت نشون دادم، اون فکر می‌کنم خب خیلی جذاب باشه که حالا منم این تاچ کردی با دایگرام میخوام باشون صحبت بکنم هفته‌ای که میاد. به اضافه اینکه پس بیا یه مقداری هم با ما سر این، چون کاری هم که من الان دارم میکنم ما هم الان یکم به واسطه بتر مود که اون کمپانی کامیتی پلتفرممونه توش داریم اینکیوبیت میکنیم چند تا ایده‌ای که به AI، یعنی نه که به AI ربط داره، اتفاقا ما هم الان همینطوری اینجوری که الان با AI این کارا رو تازه میشه کرد، قبلا نمیشه کرد یا اگه می‌خواستی بکنی خیلی احمقانه بود. نه اینکه حالا رفتیم گشتیم ببینیم با AI چی کار میشه کرد. یکی توی اون داریم اینکیوبیت میکنیم که حتی همون ایده‌ای هم که بهت نشون دادم من دیدی که راهش اینکیوبیت از توی همین بهتر مود بود، ولی دارم سعی میکنم ببینم چه کدومای اینا پتانسیل داره که حتی به عنوان استندالون اپلیکیشن بشه و واقعا هم تو ذهنم اینه که منم شروع بکنم تیمای کوچیک 4-5 نفره مختلف در حد مثلا 3-4-5 تا تیم مختلف کوچیک داشته باشم که هر کدوم بچه‌ها روی یه سری از ایده فوکس بکنن. خیلی وقت خوبیه به نظر که 35 نفر کمپانی روی یه ایده کار کنه. به نظر من یکی از بهترین زمانهای ممکن برای کمپانی ساختن. دقیقاً یکی از بهترین زمانهای ممکن برای کمپانی ساختن، نه اینکه فقط به خاطر اینکه بری روز هایپ سوار بشی، اتفاقا به خاطر اینکه یه دفعه یه دریای جدیدی از مسائلی که ما میتونیم حل کنیم باز شده، یه در خیلی جدیدی باز شده و مثلا 10 سال دیگه این ادوانتیج نیست دیگه، فرست موور ادوانتیج رو نداری، الانه که این ادوانتیج رو داری و الانه یه دفعه تکنولوژی یه دفعه یه بریک ترو خیلی بزرگی داشته که خیلی چیزها رو پاسیبل کرد. فکر کنید چه ایده‌ای چانس این که خیلی گنده بشن در آینده؟ و چون الان هم ایده از ایناست که 1000 تا ایده میاد 800 تا چرت و پرته. تو فکر کنید چه تیپ ایده‌ای خیلی؟ من نمیتونم بگم چه ایده هایی الان بدن، ولی میتونم بگم که همیشه ما این مشکل رو داشتیم، مخصوصا تکنیکال پیپل که همیشه میرن از یه جای اشتباه شروع میکنن. حالا مثلا وقتی که مثلا دیتا ساینس بود من همش میگفتم که آقا شما اشتباه دارین میکنین که این دیتا رو پرت میکنین به دیتا ساینتیست، میگین آقا برو یه پرابلم با این دیتا برای من حل کن. همیشه تو باید اول بگی که چه پرابلمی رو میخوام من حل کنم، چه پین پوینتی هست، خیلی کلاسیک انترپرنورشیپ، چه پین پوینتی هست، چه پرابلمی هست و بعد به این فکر کنی که آیا این دیتا هم میتونه به من کمک کنه یا نه، این تکنولوژی هم میتونه به من کمک کنه یا نه. و الان از همیشه بیشتر این آسون شده که تو دیولپ کنی، الان کد رو جنریت میکنی، خود AI تکست رو میفهمه، خیلی اتفاقای مهمی افتاده. ولی همچنان اون که تو بتونی یه پرابلمی رو پیدا کنی که واقعا یه عده زیادی آدم خیلی در بدرن که این پرابلم حل بشه، یعنی تو نمیخوای چیزی رو پوش کنی بهشون، پول میشی تو برای اینکه این پرابلم رو داری. همچنان یه پرابلم خیلی همچنانی به نظر این بزرگترین هنر، چون مخصوصا تکنیکال پیپل همیشه شروع میکنن از تکنولوژی، شروع میکنن از کد زدن، شروع میکنن بدون اینکه ریلی مثلا اسپند اینف تایم کنن با اون کسی که میخواد از این سافتور استفاده کنه، بدون اینکه تمام سختیایی که اون آدم داره میشه و تمام نیازها و پروداکت ریکوایرمنت ها رو بفهمن. این کلاسیک پروداکت دیولپمنت و پروداکت منیجمنت و همچنان ما بگم ما تو بیسیکش موندیم. من همش میگم back to basics because برای زمین میاد که ما دوباره داریم راه گم میکنیم، میریم از تکنولوژی شروع میکنیم، دوباره داریم راجع به یه تکنولوژی اکسایتد میشیم به جای اینکه خیلی بتونیم عمیق به پرابلم رو فکر کنیم. اصلا مشکلایی که یه مقداری حتی از نظر سایزی هم بزرگتر باشه الان جسارتش
قبلا جسارت میخواست ولی الان راحت تر میشه وارد شد. مثلا هنوز مشکلای خیلی گنده است، مثلا مسئله حل کردن ترافیک، مسئله اتوماتیک کردن چراغ‌های راهنما که من بعضی موقع پشت این چراغات که نصف شب میرم من قرمزم ولی هیچکی تو خیابون نیست، هم قرمزن، اینجوریه که این چرا خیلی احمقانه است. مثلا مسائل آلودگی هوا، مسائل مثلا حتی همین کثیفی خیابون‌های شهرهای بزرگ مثل تورنتو، مثل نیویورک، آشغالا اینا که مثلا چطوری میشه اینا رو کار کردن. یه سری کارهای این تیپی فرای کارهای، یعنی یوتیلیتی های خیلی قابل درک فرای کارهایی که حالا خیلی با کامپیوتر نشستی و مثلا خیلی نیشه و اینا، الان خیلی فرصتش هست. مثلا یه ایده خیلی باحالی بود چند وقت پیش اومده بود، اتفاقا مثلا قضیه مال چند ماه پیشه، این کسایی که اکویپمنت های و وسایل مثلا پلیس رو درست میکنن، این بادی کمایی که رو پلیسه، یه سافر روی بادی کمه داره ران میشه که مثلا همونجا دیگه میفهمه اگه یه نفری زخم خورده، یه نفری تیر خورده، خودش دیگه از روی اون که داره دیتا رو داره میگیره سریع مثلا میتونه یه پهپاد رو کال کنه بیاد، پهپاد یه درون رو میتونه کال کنه بیاد، یا اگه تیر کسی مثلا چلیک شده و اینا سریع آمبولانس خبر میشه میاد. میدونی خیلی از این اتفاقایی که یوتیلیتی های خیلی جالب و جذاب دارن خیلی باحال تره، خیلی الان آسون شده ساختنشون به خاطر اینکه ایمیج پروسسینگ، ویدیو پروسسینگ، تکست پروسسینگ، وایس پروسسینگ، وایس جنریشن، همه اینا پرابلمایی که خیلی ما توشون تونستیم پیشرفت کنیم یه دفعه. و خیلی میگم خود همین کد جنریشن چقدر کمک کرده. کد جنریشن خیلی باحاله به خاطر اینکه حالا واقعا حالا از یه طرفم اینداستری ساس هم یکم داره تحت تهدید قرار میده دیگه. یعنی مثلا من خودم الان واقعا مثلا یه سری از سافرهایی که شاید حالا مثلا در حد $10-20 خیلی پرسونال بود داشت استفاده می‌کردی اینا رو الان میتونی برای خودت داشته باشی، بسازی، خودت لوکال هست کنی، اصلا نیازی نداره. باید ولیو پراپشن رو ببرن تو the next level تا بتونه همچنان تو رو قانع کنن باهاشون بمونی. یا تو دیگه هیچ چیز کوچیکی نتونی خودت هک کنی بتونی. و اکوسیستم همیشه بسازی دیگه که ازش بیرون رفتن کار راحتی نباشه. و میگم و اونا هم الان باید برن تو next level، یعنی اونا هم الان اتفاقا میتونن کار خیلی جالب تری برای تو بکنن. و الان برای همینه که من همش میگم اتفاقا خیلی خوبه که من تو شرکتم که اصلا به هم میگم خیلی من احساس میکنم من انگار بیشتر همین سنس اف ارجنسی دارم، من بیشتر حس میکنم که اوکی واقعا مارکت ها دارن دیسراپت میشن، شرکت ها دارن دیسراپت میشن. اگه ما قبلا فکر میکردیم هر 10 سالی یه شرکت داره دیسراپت میشه، الان هر 2-3 سالی یه شرکت یه مارکت دیسراپت میشه. و خیلی مهمه که آدما بفهمن اصلا با این تکنولوژی. بعضی وقتا من میگم شرکت سافت‌ور، یعنی آدمی که تو تک داره کار میکنه، بعد میرم تو کال براش توضیح میدم آقا چرا تو داری این کارو منیول انجام میدی، مثلا کاملا میتونی با ال میگه نه مگه میشه. میگم خب اگه اینکه خیلی راحته خودت برو از اون چت اینترفیس استفاده کن، یه بار ترای کن، یه بار باش امتحانش کن، ببین میتونی یا چه حد خوبه. چرا میترسی؟ دیگه ترسی نه ببین همین کلمه ای آی که میگی ترسناکه. ببین من اتفاقا این چندین بار من یکی از دلیلی که دارم سعی میکنم یکم راجع به AI صحبت کنم و احتمالاً من میخوام یه کاری که بکنم تو پادکستام به جایی که ویدیوهای پادکست 2 نفره یه مقداری میخوام اسکرین شیر کنم و با طولایی که ورکفلوی خودم میخوام نشون بدم، چون حالا نمیدونم کلمه AI خب واقعا یه مقداری ترسناک است، هوش مصنوعی و اینا، و تو هم حالا اومدی اولش گفتی ریاضیات و اینا آدمو جا میزنن. چیزی که اتفاقا خیلی جالبه اینه که کاملا این قضیه برعکسه. اتفاقا برای کسایی که از کامپیوتر دور بودن، با کامپیوتر نتونستن ارتباط برقرار بکنن، خیلی کار کردن با کامپیوتر براشون جذاب و جالب نبود، همیشه سخت بود، فایل ستینگ، من برم اینو پیدا کنم، وای من نمیفهمم، علی بیا اینو برای من درست کن. اتفاقا برای اولین بار تو الان خیلی راحت انگار با رفیق داری حرف میزنی، داری با کامپیوتر حرف میزنی. یعنی وزن این AI رو باید بری پایین. من الان نمیدونم این دمویی که دیروز تو توییتر خیلی چرخید و دیدی یا نه، که با این MCP ها مدل کانتکست هایی که الان مثلا کلاد معرفی کرده که خیلی راحت اینتگریت میکنی، میتونی اینتگریت بکنی با یه جای دیگه. الان یه نفری مثلا یه دموی خیلی جذاب ساخته بود که کلا اومده بود، بلندر هست این نرم افزار سافر که باش
3D های خیلی سنگین درست میکنی، گرافیک های خیلی سنگین درست میکنی و این داستانا. بلندر اومده بود، بلندر رو وصل کرد، فکر کن 3D استودیو مکس، بلندر، اتوکد اومده وصل کرده به اینترفیس کلاد، مینوشت و اونور کلاد میرفت براش اکزیکیوت میکرد تو بلندر. یعنی تو فرض کن مثلا اتوکد وصل، میتونی بگی آقا من یه خونه 3 خوابه میخوام چوب باشه، میخوام مثلا این تایپ بکنی و اونور برات جنریت بشه. میدونی؟ ببین شاید پس من باید یه چیزی واضح کنم، مثلا توضیح بدم که اگه من راجع به ریاضی حرف زدم، راجع به این حرف زدم که اگه می‌خواستی به الگوریتم AI کانتریبیوت کنی، اگه می‌خواستی تو کسی باشی که پشت نوشتن کد چت جی پی تی باشی، تو باید چه بک‌گراندی داشتی. چون بعضی وقت مثلا بچه‌هایی که مثلا سن نمیدونم 18 19 15 میگن ما چرا باید انقدر ریاضیات بگیم، این بیشتر برای اون کسایی. وگرنه به قول تو که من همش میگم میخوانی واقعا تو یه جمله بخوام خلاصه کنم که چه اتفاق افتاده در عرض 2-3 سال گذشته، اینه که میگم ما و کامپیوتر we are finally speaking the same language. We are finally speaking the same language because قبل از اون ما با یه لنگویج حرف نزدیم، ما با زبان کامپیوتری یاد میگرفتیم تا بتونیم زبان کامپیوتر حرف بزنیم. ولی از اونورم یه اتفاق دیگه افتاده، یعنی ما همینطور که کد جنریشن اتوماتیک شده، یه قسمت دیگه هم شده که دسترسیمون به دیتا هم خیلی راحت تر شده. مثلا اون چیزی که مثلا قبلا باید یه دیتا آنالیست هایر میکردیم تا بیاد بشینه یه سیکوئل کوئری بنویسه، 3 تا تیبل رو با هم جوینت کنه، بفهمه این سینتکس سیکوئل رو چطوری بنویسه تا مثلا یه دسترسی به اون دیتا پیدا کنه. اینا مثلا الان دیگه دوباره یه تو به هیومن لنگویج می‌نویسی، انگلیسی می‌نویسی، فارسی می‌نویسی، این خودش و میتونی به اون دیتا دست براش آنالیز انجام بده. واسه اینا خیلی چیز بزرگیه، خیلی بزرگیه واقعا. اینا رو خیلی دسترسی. من دیشب داشتم با حسابدارم جلسه داشتم برای این تکس های سال قبل و بعد دیدی که یه چک لیست هم برات میفرستن که برو اینو پیدا کن، حالا برو لاگین کن توی اکانت بانکت، استیتمنت تو دانلود کن، برو توی اونی که اکانت گوگل ادت مثلا لاگین کن ببین اونجا چقدر پول گرفتی، برو اینجا ببین تو ایمیلات چقدر پول گرفتی و اینا. خلاصه یه پروسه خیلی زمانبر، خسته کننده که اشتباه هم توی زیاده. حالا اگر مسائل سکیوریتی و نمیدونم اینا رو بذاری کنار که مثلا حالا اجازه نداری تو اکسس بدی به یه نفر دیگه که تو CRA لاگین کنه و این داستانا، ولی در آینده این چندان دور تو AI ایجنت اسیستنتت باید بره برات لاگین کنه، داکیومنت ها رو پیدا کنه، استیتمنت ها رو دانلود بکنه، بیاد قشنگ تکساتو برات مرتب کنه، فوقش بفرسته برای چیزت، برای حساب دارت. بعد همونطوری که با حساب دارم صحبت می‌کردیم بهش گفتم وای چه پروسه احمقانه این کارا رو باید AI بکنه. برگشت اتفاقا گفتش که دیگه این میفته تو حوزه شما دیگه. میدونی گفتم اتفاقا برعکس، اتفاقا گفتم تویی که الان دومین اکسپرتی، تویی که الان مثلا یا خواهر من مثلا دندان پزشکی، اینطوری هم که وای این AI تو دنیای شما، میگم اتفاقا الان من منتظرم تو بیای به من بگی تو دنیای دندان پزشکی، تو جراحی، تو اسکن کردن، توی رابطه با پیشنت ها، تو پیشنت منیجمنت ها، تو اتفاقا دامین اکسپرتی باید به من بگی الان چی کارا میشه کرد با AI، چی رو میشه بهتر کرد. حالا شاید مثلا باید اتفاقا الان وقتش بری با دومین اکسپرت ها حرف بزنی به جای که خودت بشینی فکر کنی چی کار من باید بکنم. چون منم میام پراجکت منیجمنت تول میسازم اگه به من باشه، میدونی، چون پی ام بودم، چون نقش پی ام رو ایفا کردم، خیلی نزدیکترم با اون مسئله، با چالشاش. ولی مثلا تو اگه تو دنیای حسابرسی و حسابداری باشی ببین چقدر پرابلم میتونی پیدا کنی، تو اگه تو دنیای دندان پزشکی باشی چقدر پرابلم میتونی پیدا کنی، تو اگه کفاش باشی، اگه هر کاری باشی تو کلی مسائل میتونی الان حل بکنی، میدونی. و به نظر من الان یه کار خیلی باحالی میشه کرد که حالا دوست دارم بعدم صحبت کنم. من الان توی همچه هدفی دارم، من الان خودم میخوام یه نیمچه ویسی بزنم با توجه به کانکشنم که دارم، یه پولی ریز بکنم، برم با دامین اکسپرت ها صحبت بکنم، آندر پرابلمشون بفهمم، سولوشنشون بیارم، تیم بذارم، اونا رو بتونم بسازم، میتونم بفهمم کار خیلی سنگین و دیفوکس بودن و اینا رو ازت میگیره. ولی اتفاقا برای اینم که فوکس ها دست ندی رو هر کدوم پروژه کنی یه سری سولوشن راهایی دارن. این دقیقاً مدل دیاگرام ونچر کرییشن، یعنی دقیقاً همینه که میره از تو اکوسیستمش پرابلم ها رو پیدا میکنه و بعد میاد، بعد وقتی پرابلم رو تا یه حد زیادی دیفاین کرد و حتی شاید ورژن اولیه یه پروداکت رو ساخت، بعد میره فاندر و کوفاندر
هایر میکنه و بعد دیگه میذاره آفرین. این میره اون. خب maybe I should work with them. آره دقیقاً میتونی اتفاقا دایاگرام شاید یه پلتفرم خیلی خوب باشه براتون. آره. خیلی منم دقیقاً یکی از جالبیای این کارو که کارم حاضر شدم واسه کنم همین دایاگرام و ونچر کریشن بود که بری روی ایده کار کنی تا یه حدی بزرگش کنی بعد بدیش بره دست فاندر و کوفاندر که دیگه مثلا اونا میتونن سی او سی تی او که میتونن برن بزرگش کنن. چون مثلا اولش که تو پرابلم رو روش کار میکنیم خیلی برای من جذابه. آره پریاز دمت خیلی گرم. من خیلی خیلی لذت بردم. اینقدر استرس دارم به خاطر اینکه ستاپ دوربینام و اینا رو نمیدونم چرا ستینگاش یکم عجیب غریب، اصلا یه منوی دیگه داشت میورد انگار مثلا آپدیت شده و اینا. امیدوارم تصویرا رو خوب گرفته باشه، امیدوارم صدا رو خوب ضبط کرده باشیم. اگه خوب ضبط شده بود که چه عالی، حتما یه اپیزود دیگه بیاد، تازه گرم گرفته بودیم راجع به موضوع خیلی بالاتر صحبت کنیم. اگرم بی کیفیت ضبط شده که باز چه عالی، میتونیم دوباره ببینیم یه بار دیگه باید ضبط کنیم. ولی دمت خیلی گرم، خیلی حال داد، خیلی خوب بود. مرسی. مشتی. آره و کلی هم باید کار دارم بعد از این قضیه دیگه. حتما. دمت گرم. مرسی.